من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. امروز جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری ضعیفتر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. در این میان بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. ملت شریف ایران، ملت ستمکش و زجر کشیده ایران، بدانید آگاه باشید در روز سوم جنگ جمهوری اسلامی و کشور اسرائیل هستیم. در طول برنامه نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست و بعد مصطفی رشیدی دکتر ژئوپلیتیک به برنامه اضافه خواهد شد. در طول برنامه خبرهای فوری رو واسهتون می‌خونم. قبل از اینکه برم تل آویو برای گفتگو کردن با نوید توبیان کمی خبرهای جدیدی که اومده رو واسهتون مانیتور می‌کنم و بعد میرم تل آویو که با نوید گفتگویی داشته باشم. تو این فاصله شما لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت. ایرانیانی که خارج از کشور هستید میتونید پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید یا اینکه روی لینکی که پین کردم کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. حمایت های شما از مجله ایرانی سینما رکس سبب بقا و تداوم این رسانه ایرانی خواهد بود. بریتانیا اعلام کرده که احتمال داره کمک به اسرائیل بکنه در جنگ. وزیر دارایی بریتانیا اعلام کرده که این کشور ممکن است در صورت نیاز از اسرائیل در درگیری با جمهوری اسلامی حمایت بکند. سپاه پاسداران جمهوری اسلامی که سازمان و نهادی تروریستی است در بیانیه‌ای کشته شدن 7 یعنی به هلاکت رسیدن 7 فرمانده ارشد هوافضا در حملات اخیر کشور اسرائیل رو تایید کرده. در نقاط مختلفی از ایران در ساعت‌های گذشته صدای انفجار بوده که در طول برنامه به شهرهایی که صدای انفجار بوده دقایق پیش دومین انفجار در ساعت گذشته در اصفهان گزارش شده. اتاق خبر من و تو
خبر داده که رئیس جمهور قبرس اعلام کرده که جمهوری اسلامی از قبرس خواسته که پیامی را به اسرائیل منتقل بکنند. خبرها و لحظه‌های انفجار و تصاویری که شهروندان در سوشال مدیا دارن منتشر میکنن و اتاق خبر من و تو هم فرستادند برای بخش گزارشگر، لحظه وحشتناک انفجاری در اصفهان رو به تصویر میکشه و پالایشگاه اصفهان مورد حمله اطراف پالایشگاه تهران مورد حمله ارتش اسرائیل قرار گرفته. اتاق خبر به نقل از شهروندان ساکن ایران گزارش داده که بخشی از خودپردازهای بانک‌ها در نقاط مختلف تهران کار نمی‌کنند. کتایب حزب الله، گروه وابسته به جمهوری اسلامی در عراق، تهدید کرده که در صورت دخالت امریکا در درگیری ایران و اسرائیل پایگاه‌های امریکا در منطقه رو هدف قرار میده. در شهرهای مختلف در بخش‌های مختلف در شمال تهران صداهای انفجار مهیب داره میاد. صدای تیراندازی ممتد ضد هوایی‌ها در شهر تهران دقایقی پیش گزارش شده. رسانه‌های اسرائیلی خبر دادند که سخنگوی پیشین ارتش بار دیگر به واحد فرماندهی اتاق عملیات ارتش اسرائیل بار دیگر به واحد سخنگوی باز میگرده و به عنوان فرمانده اتاق عملیات رسانه‌ای منصوب شده. ارتش اسرائیل ساعتی پیش کمال رفیق نازنین مجله تصویری سینما ریکس، دوست نازنین و جانانه من و نوید توبیان، سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل، ساعتی پیش پیامی رو خطاب به ملت ایران از طرف ارتش اسرائیل منتشر کرد که از شهروندان خواسته بود که از اطراف مراکز هسته‌ای و نظامی فاصله بگیرند و تخلیه بکنند. ارتش اسرائیل اصولا وقتی که در غزه و لبنان و سوریه و اینا هم هرگاه که عملیات گسترده‌ای می‌خواست انجام بده هشدار تخلیه میداد که در طول برنامه با نوید در مورد این تفاوت‌ها صحبت می‌کنیم. در لبنان و سوریه به صورت پیامکی و اس‌ام‌اسی هم هشدار میداد. بعد ببینیم که آیا در روزهای آینده یا ساعت‌های آینده در ایران هم این اتفاق میفته و این توانایی و قدرت رو کشور اسرائیل داره که سیستم مخابراتی جمهوری اسلامی رو هک بکنه و به شهروندان پیام تخلیه بده یا نه. سازمان انرژی اتمی جمهوری اسلامی گفته که مسیر توسعه فناوری هسته‌ای رو با قدرت ادامه میدیم. ارتش اسرائیل از رهگیری حدوداً 20 پهپاد در ساعات اخیر گزارش داده و در اطراف کرج، در عظیمیه کرج، حمله گسترده ارتش اسرائیل دقایقی پیش یا ساعت‌های پیش داشته. در اطراف فرودگاه مهرآباد تهران انفجارهایی شکل گرفته و دیشب ارتش اسرائیل به چند نقطه کلیدی و مرکزی در تهران حمله کرده بود. خبرهایی از اینکه وزیر دفاع جمهوری اسلامی رو مورد اصابت قرار داده ولی الان هنوز خبری نیامده که زنده است یا به هلاکت رسیده. کم کم میرم برای گفتگو با نوید توبیان و در طول گفتگو با نوید توبیان خبر فوری هم اگر اومد براتون خبر رو مانیتور خواهم کرد. تا در بخش دوم برنامه مصطفی رشیدی دکترای ژئوپلیتیک مهمان برنامه خواهد بود. ایرانیانی که خارج از کشور هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید تا از مجله تصویری سینما ریکس میتونید حمایت مالی بکنید یا اینکه میتونید ممبر بشید. ایرانیان داخل ایران اگر بگم مراقب خودتون باشید که حرف چرندی دارم میزنم، نه گنبد آهنینی دارید که بخواید فعالش بکنید، مراقب باشید، نه چیزی دیگه، ولی ازتون میخوام که به هشدارهای ارتش اسرائیل اهمیت بدید. جمهوری اسلامی از شما به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه و گفته ها و حرف های جمهوری اسلامی رو اصلا باور نداشته باشید و اونها به دنبال عادی سازی هستن. در وضعیت شدید جنگی هستیم.
مقامات اسرائیلی ساعتی پیش گفتن که خامنه‌ای داره تهران رو از غزه و لبنان همکاری میکنه که ویرانتر بشه. مراقب خودتون باید باشید. فردای ایران رو من و توی ایرانی قرار رو بسازیم. امیدوارم که در ساعتی دیگه ایرانیان کف خیابان‌ها باشن در راستای انقلاب ملی کشورمون. میرم تل آویو برای گفتگو کردن با نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو. نوید، در ساعت‌های گذشته چه اتفاقی از حملات دیشب جمهوری اسلامی در اسرائیل شروع بکنیم؟ این حملات چقدر گستردگی داشته؟ چقدر جمهوری اسلامی تونسته موفق باشه؟ آیا نسبت به دو شب گذشته موفق‌تر بوده؟ گنبد آهنین تونسته موفقیتی بیشتر از جمهوری اسلامی داشته باشه یا نه و تلفات چگونه بوده؟ محمد جان، با توجه به اخباری که منتشر کردی من میخواستم بگم خب همه خبرها رو گفتی، من برم مسواک جیش لالا. ولی خب چون درباره اسرائیل صحبت کردی، از دیشب که حملات شروع شد 4 شهروند اسرائیلی در شهر عربی تمره و 6 شهروند اسرائیلی در حومه تل آویو، شهری در حومه تل آویو به نام بتیام کشته شدند. تمام افرادی که کشته شدند یا در راه پناهگاه بودند یا به هشدارهای فرمانده پشت جبهه توجه نکردند. تمام افرادی که در داخل پناهگاه ها بودند، حتی اگر ساختمان ها کاملا با خاک یکسان شده بود، پناهگاه ها سالم موندند و اونها رو صحیح و سالم از زیر آوار نیروهای نجات آوردن بیرون. اگر دوستان اسرائیلی دارین که مخاطب برنامه خودت هستن، از همینجا فرصت رو غنیمت میشمرم. دوستان، هشدارهای فرمانده پشت جبهه رو جدی بگیرید. اگر پناهگاه یا اتاق امنی در خونه خودتون دارید، اگر خونهاتون نوساز هستن، گوش کنید در اونجا، یعنی نزدیک به پناهگاه ها باشید بنابر صلاح دید فرمانده پشت جبهه. و اگر هم نیست، به اندازه کافی پناهگاه های عمومی من فکر کنم در اکثر شهرهای اسرائیل هست و میتونن از اونها استفاده بکنن. حتی کسانی که تو راه هستند میتونن از تونل های متروی مرکز اسرائیل استفاده بکنن و این رو هم حتی فرمانده پشت جبهه گفته که این تونل ها میتونه پناهگاه های خوبی باشه اگر دسترسی فوری به پناهگاه های استاندارد ندارید. نوید، قبل از اینکه سوال بعدی رو ازت بپرسم که در مورد تعداد تلفات در اسرائیل هست و اینها، دقایقی پیش دود ناشی از انفجار در نسیم شهر استان تهران گزارش شده و اتاق خبر من و تو فیلم رو منتشر کرده که پالایشگاه تهران از دیشب تا حالا همچنان در حال آتش سوزی است و دود از اونجا داره بلند میشه. اما سخنگوی مسعود پوزیده، فاطمه مهاجرانی، گفته که از امشب مساجد و متروها به عنوان پناهگاه در اختیار مردم قرار خواهد گرفت. یعنی که جمهوری اسلامی از الان به بعد دیگه خیلی ترسیده. تا ساعت‌های گذشته داشتیم می‌دیدیم که عادی سازی می‌کرد، میگفت هیچ چیزی نیست. عواملشون در سوشال مدیا در نمیدونم بیرون و داخل ایران شروع می‌کرده بودن فیلم‌های، عکس‌هایی رو منتشر می‌کردن که نمیدونم نوازنده کف خیابون نشسته داره ساز می‌زنه، میگفتن بیا این تهران اینجوری عادیه. ولی خب الان کم کم وقتی که جمهوری اسلامی این گونه صحبت می‌کنه، یعنی که وضع خیلی وخیم‌تر و خیلی وحشتناکتر از آن چیزی است که میشه تصور کرد. یک گزارش کوتاهی در مورد تلفاتی که در اسرائیل بوده بده تا بیام سراغ سوالات. شوربختانه تقریبا تمام حملاتی که جمهوری اسلامی انجام داده تلفاتی هر چند کم داشته و تمام این تلفات به خاطر این بوده که کسانی که آسیب دیدن در پناهگاه ها حضور نداشتن. با این وجود واقعا باید من این رو سعی نمی کنم که یعنی بخوام طرف کسی رو یا تجهیزاتی رو بگیرم، ولی اگر حتی بر اساس تمام معیارها و استانداردهای بین‌المللی ما بخوایم این رو بسنجیم، سیستم دفاعی اسرائیل با عملکرد بالای 90%، این 1% خارق‌العاده است. در هیچ جای دنیا تو چنین درصد موفقیتی رو نداری و این واقعا به نوبه خودش برای من دست کم شگفت انگیزه.
نوید، وزیر عذر میخوام وزیر پس از هشدار ارتش اسرائیل به شهروندان ایرانی که در موردش در ادامه صحبت خواهیم کرد، وزیر دفاع اسرائیل گفته خامنه‌ای تهران را به بیروت تبدیل میکند و در جای دیگه گفته که ما به سر مار ضربه میزنیم و پوست آن را میکنیم. خب تا الان نشون داده ارتش و دولت اسرائیل نشون داده، نتانیاهو نشون داده که خیلی جدیه و اومده برای نابودی، حالا اگر نگیم برای نابودی جمهوری اسلامی، برای نابودی 100% اون قدرت نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی اومده عزمش رو جذب کرده. چقدر تصور میکنی که تا همین الان هم موفقیت آمیز بودن حملات اسرائیل، جدا از اینکه دیشب ارتش اسرائیل اعلام کرد که آسمان از غرب تا تهران آسمان از آن اسرائیل است، چقدر تصور میکنی به اهدافش نزدیک شده و چقدر تونسته موفقیت آمیز رفتار بکنه؟ محمد جان، اگر خبری منتشر میشه مبنی بر این که نمیدونم یا رئیس جمهور یا نخست وزیر قبرس میگه که به زودی با پیامی از ایران جمهوری اسلامی به نتانیاهو ارائه میکنه، پیشتر گفته بودن که مسعود پزشکیان به شکل غیر مستقیم میخواد از طریق قبرس یا از طریق عمان ظاهرا پیامی رو به اسرائیل منتشر کنه که اگر اسرائیل به قول معروف آتش بس بکنه ما هم شلیک رو متوقف میکنیم. در این باره من باید بگم که اول از اون آقای مسعود پزشکیان نه سر پیازه و نه ته پیاز. کسی که این فاجعه رو بر سر مردم ایران آورده شخصی نیست غیر از سید علی خامنه‌ای و مافیایی سپاهی که او رو احاطه کردند، مجیزگویانی که ظاهراً هر بار از به خامنه‌ای از عملیات محیرالعقول سپاه پاسداران و سربازان گمنام امام زمان و مکان و چه میدونم تعریف میکردن. کسی که باید اینجا پیام منتشر بکنه و من اگر جای نخست وزیر اسرائیل باشم پیام از طریق هیچ میانجی رو قبول نمی کنم. خامنه‌ای یا یکی از سرداران سپاه، از نظر من میتونه سید عبدالرحیم موسوی باشه، کسی که الان ظاهرا شده رئیس قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا، یا رئیس ستاد کل نیروهای مسلح، هنوز نمیدونم دقیقاً. بله همین الان خبر رسید i24 نیوز که وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام کرده که همکاری با آژانس بین المللی انرژی اتمی رو متوقف میکنه. داشته باشید اینو. پس تمام این حرف هایی که ظاهرا اینا زدن همون چند صدایی و به قول معروف سعی بر اینه که یه نوع گیجی ایجاد بکنن در جامعه جهانی. داشتم اینو میگفتم اگر جمهوری اسلامی واقعا از در قصد خودش برای آتش بس جدی هست، حالا کاری نداریم که اسرائیل چیکار کرده که جمهوری اسلامی رو به این وضع رسونده که تقاضای آتش بس بکنه، سید علی خامنه‌ای باید بیاد مثل بچه آدم بشینه جلوی دوربین و بگه شکر خوردم و خلاصه بله اول از شکر خوردن شروع بکنه تا بعد ببینیم به کجا میرسیم. چون حتی این جماعت حتی اگر بگن شکر خوردم، اگه ذره بهشون رو بدی دوباره میگن نه شما شکر. نوید، اینا شکر نمیخورن، اینا گوه میخورن. بعد گوه خوردنشون هم یعنی طوری هم یعنی هر چقدر دیگه گوه بخورن فکر کنم فایده نداشته باشه، چون که کارزاری هم از دیشب تا الان شروع شده، فراخوانی داده شده که تمام ملیگرایان و پادشاهی خواهان اون رو بازنشر کردن، از جمله شاهین جان نجفی، بابک جان امینی و دیگر هنرمندان پادشاهی خواه و ملیگرا. نام این کارزار هست که خواست خود را فریاد بزنیم. قراری که امشب یکشنبه 25 خرداد ساعت 9 شب همه کف خیابان ها باشند. این کارزار در اون معرفی خودش نوشته ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم، خواست خود را فریاد بزنیم، هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را فریاد خواهیم زد. دقایقی پیش خبر فوری اومد که پدافند هوایی در منطقه پاستور تهران به شکل خیلی
وحشتناکی شروع به تیراندازی کرده. احتمال میدم که دوباره ارتش اسرائیل به سمت پاستور رفته باشه. امیدوارم تا ساعت‌های آینده خبرهای خوشایندی داشته باشیم در اینکه در پاستور اتفاقی افتاده و یکی از اینها به هلاکت رسیده، هرچند که بعید میدونم که در پاستور کسی مونده باشه. اینها 100% الان خودشون رو مخفی کردن. اگرم پاستور رو بزنن یه چیز نمادین رو زدن، چون عملا اونجا نخواهند بود اینا، مگر اینکه مثلا تعدادی از این خرده مرده هاشون اونجا باشن. الان با این خبری که گفتی که جمهوری اسلامی گفته که با آژانس دیگه همکاری نخواهد کرد و قطع خواهد کرد، به این معنی است که جمهوری اسلامی به سمت بمب اتمی میخواد بره دیگه. از اون به قول معروف جمله بندی عبری معلوم نیست که آیا این همکاری به حالت تعلیق در اومده یا کاملا متوقف شده. اگر متوقف شده برای چه مدتی متوقف شده؟ خبر اولیه‌ای بود که به صورت پوش در موبایل من ظاهر شد، بعد منتظر بود و دید که جزئیات خبر دقیقاً چه هست. دقایقی پیش ارتش اسرائیل فیلمی رو منتشر کرده که از حمله شبانه به مرکز برنامه هسته‌ای تهران گزارش میده. دیشب مکانهای مختلف نظامی و استراتژیک در تهران رو ارتش اسرائیل مورد هدف قرار داد و کم کم فیلم ها رو داره منتشر میکنه. نوید، این فراخوانی که ارتش اسرائیل برای تخلیه مکانهای نظامی یا ساکنان غیر نظامی که در اطراف مکانهای هسته‌ای و نظامی هستند دادند، چقدر جدیه؟ چقدر تصور میکنه واسه اینه که همهمه‌ای در جامعه ایجاد بکنه و به این کارزاری که خود مردم را انداختن که کف خیابان‌ها بیان و به رهبری شاهزاده رضا پهلوی انقلاب ملی رو به سرانجام برسونن، چقدر فکر می‌کنی در اون راستاست؟ چقدر میخواد که نمیدونم جمهوری اسلامی رو از داخل هم تضعیف بکنه؟ چون الان عملا جمهوری اسلامی نیروی سرکوب یا نیروی نمیدونم فلانی نداره که بخواد کف خیابان‌ها مستقر بکنه که مردم رو بخوان بزنن یا اینکه بلایی سر مردم بیارن. الان بهترین موقعیت برای اینه که مردم کف خیابان‌ها باشند و دیگه عملا هیچ ترسی نداشت جمهوری اسلامی. الان دیگه الان دیگه یک بچه فکر کنم 14-15 ساله هم با مامور جمهوری اسلامی عملا میتونه شوخی دستی بکنه، چون خودشون رو کاملا باختند. چقدر در مورد این پیام هشدار فکر میکنی که جدیه و چقدر بازی روانی است؟ محمد جان، پیام هشدار به باور من جدیه، ولی فکر نکنم به خاطر اینکه ارتش اسرائیل بخواد مردم ایران رو تحریک بکنه که به خانواده بیان. وظیفه سخنگوی ارتش این کارا نیست. وظیفه سخنگوی ارتش تا جایی که من اطلاع دارم جنگ روانی نیست. تمام اخباری که تا الان منتشر شده اخبار موثقی بوده. سیاستمداران اسرائیل بارها گفتن که طرف حسابشون حکومت جمهوری اسلامی و نه مردم ایران. اگر ارتش اسرائیل به این پیام رو منتشر کرده، منظورش اینه که کرم نداره که بخواد به غیر نظامی حمله بکنه. البته امکان اشتباه همیشه وجود داره. من یک نکته رو میخوام بگم محمد جان، اون فرماندهای سپاهی که تو اون برج‌ها یا دانشمندان هسته‌ای که چیز کردن، من یه ویدیویی رو دیدم برام فرستاده بودن، یک زنی واقعا با حالت خیلی مضطرب میگفت کدوم معذرت میخوام مادر فلان فلان شده ای گفته که اینایی که آسیب دیدن بیگناهن. میگه مردم نرمال تهران پول ندارن برن توی مجتمع گرون قیمت خونه بخرن در جوار سران نظام باشن و این به این معناست که تمشون از خودشونن. همون حرفی که مصطفی عزیز گفت، یا بادیگاردن یا یه جوری مرتبط با نظام هستند، از نظام ارتزاق میکنن به هر شکلی که هست. من میخوام برگردم به اون خواسته‌ای که مطرح کردم، خواسته که نه، البته انتظاری که یک رهبر نرمال، که اگر سید علی خامنه‌ای یک رهبر نرمال بود این کار رو انجام میداد، رهبری که بی نهایت اختیار داره ولی صفر مسئولیت، که بیاد و بگی که من حالا شکر یا گو خوردم. ولی تکلیف ما رو مشخص کن، شکر خوردن یا گو خوردن. دقیقاً. چون اگه شکر خورده باشن قیمت شکر ریزش میکنه، اگه گو خورده باشن که هیچی، غذای یومیه‌شون و نوش جونشون. حالا کاری به اون ندارم، اون بستگی به رژیم غذایی تک تک مسئولان جمهوری اسلامی داره که چی ترجیح میدن بخورن. ولی خامنه‌ای ظاهراً جرأت این کار رو هم نداره. اگر توجه کرده باشی عکسایی که دیروز برات فرستادم عکس یونیفرم امیرعلی حاجی زاده بود. نمیدونم دربارش در طول برنامه نه صحبت نکردم، گذاشتم که خودت بیای که با هم دیگه در موردش صحبت بکنیم. بله، عکسی که از یونیفرم امیرعلی حاجی زاده منتشر شده با اون پلاک اسمش و یونیفرم خاکی. ولی نکته‌ای که توجه من رو جلب کرد اینه که فقط قسمت بالاتنه یونیفرم و عکسشو گذاشتن و یونیفرم کاملا سالم، یعنی غیر از گرد و خاک هیچ آثاری از
اصابت ترکش یا گلوله در اون بخش بالاتن یونیفرم دیده نمیشه. نتیجه منطقی که من میخوام بگیرم و البته درباره این نتیجه منطق من یه لطیفه بیمزه میخوام بعداً برات تعریف بکنم اگر مردم مایل باشن، اینه که ظاهراً امیرعلی حاجی زاده ظاهراً از ناحیه پایین‌تنه دچار آسیب شدید و فقدان بیضه شده که البته احتمال میره که خامنه‌ای یا پیشتر این بیضه رو از دست داده یا اصولاً بیضه نداشته و برای همین هر کاری که میکنه مسئولیتش رو میندازه گردن این اون. خامنه‌ای که عملاً فکر نمی‌کنم داشته باشه، مجتبی و اینام که بعید می‌دونم بچهای خودش باشن، اگه خواهی داشت که جلوی ملت می ایستاد یا اینکه جلوی می اومد حداقل داخل این 30 خورده ای سالی که داره جنایت میکنه یک بار نیومده یک مصاحبه تلویزیونی بکنه. اگر مصاحبه یکی دوتا کرده فقط اومده ور زده، طوری نبوده که سوالو پرسش حتی با آدم‌های خودش مصاحبه‌ای داشته باشه و اینها و اینا عملاً خواهی ندارن. و حاجی زاده هم که به هلاکت رسید بعید نیست که از پایین زده باشنش، یعنی که آره دیگه به هر حال اینجور مسائل هست. نوید یه سوال ازت میکنم بعد بریم یه خبرها رو مانیتور بکنیم و برگردیم دوباره با ادامه برنامه و تا حدوداً 15 دقیقه 20 دقیقه دیگه با نوید توبیان هستم و بعد مصطفی رشیدی دکترای ژئوپلیتیک از بریتانیا به برنامه اضافه خواهد شد. دو تا کلیدواژه در هفته‌های گذشته و ماه‌های گذشته مدام تکرار شده که این کلیدواژه‌ها رو به هر حال بر اساس نشانه‌ها ما میتونیم یک سری چیزها رو کنار یکدیگر بذاریم و یا اینکه برداشت‌هایی داشته باشیم به عنوان شهروند یا اینکه به عنوان شهروندان. بحث دو کلیدواژه طلوع و شیر در صحبت‌های ترامپ، نتانیاهو و ولیعهد ایران شاهزاده رضا پهلوی رهبر انقلاب ملی مدام تکرار شده. ترامپ داخل صحبتاش گفته که طلوع خاورمیانه‌ای جدید در دسترس است. نتانیاهو اسم عملیات رو طلوع شیران گذاشته و شاهزاده رضا پهلوی در گفته‌های چند ماه پیش گفته بود وقتی که شیر و خورشید دوباره طلوع کند جهان طلوعی نو از صلح را خواهد دید. اینها به هم دیگه اتفاقی که قاعدتاً نمیتونه باشه استفاده از این کلیدواژه. محمد جان اتفاقا من نمیدونم اینو به چه جوریه، چون اون نامی که انتخاب شده برای این عملیات که الان خب یک جنگ تمام عیار هست، در عبری کلاوی، یعنی ملت و کلاوی یعنی مانند شیر، یعنی ملتی مانند شیر. این برگرفته از یک آیه از کتب مقدس یهود هست که ملتی مانند شیر برخواهد خواست و مانند، حالا بازم یک کلمه دیگه اریه، اونم یک کلمه مترادف شیره، و مانند شیر سرافراز خواهد بود. حالا میتونیم اینو بگیم ملتی مانند شیر، ولی خیلی جالبه برای من وقتی که اون لوگوی این عملیات رو که توسط خود بخش فارسی سخنگوی ارتش اسرائیل منتشر شد دیدم، شیر و خورشید بود، البته بدون شمشیر در دست، یعنی شیری که بلند شده بر دو پای خودش و خیز برداشته و پشتش یک خورشید هست. حالا اینو هر کسی هر جور که بخواد تعبیر بکنه، برای من شخصا واقعا دلنشین بود وقتی اینو دیدم. چند دقیقه اول یه ریمیکس میذارم که چون که میبینم که ارزشی ها در لایو خیلی زیاد هستن. بچهای کامیونیتی سینمارکس ازتون میخوام خودتون مدیریت بکنید و فضای چت رو خودتون در دست داشته باشید. مثل همیشه محکم و استوار هستید شماها، خوب بلدید از پس این انگل ها بر بیاید. محمد جان من این چیزی میخوام بگم درباره این ارازشه. نمیدونم فیلم دکتر استرنجلاو استنلی کوبریک رو دیدی یا نه؟ نه ندیدم. اینو حتما ببین. یکی از صحنه‌های تاریخی که یک جنگ جهانی اتمی رو به تصویر میکشه در آینده، دست کم اون یکی از اون کابوهای آمریکایی در صحنه آخر این فیلم سوار بر بمب اتمی و طوری که اون کلاه کابویشو بلند کرده و هی میگه هی همین حالتی که حالا روی یک اسب چموش یا یک گاو وحشی سواری و همینطوری خودتو نگه داشتی اون بالا. این ارازش دوستان ارزشی، شما هم اگر دچار فقدان بیضه نشدید، امروز نیروی هوایی اسرائیل 20 تا پهپاد رو ساقط کرد.
سرعتش هم زیاد نیست. فکر کنین سوار ماشین کورسی شدین، سوار که از این پهپادا بشین بیاین اینجا. البته اگر مورد اصابت از بخش پسین قرار نگیرین، چون ظاهراً بیضه ها رو از دست دادید، بیایید سوار شید. هم فعال هم تماشا. مناطق یعنی مسیر بیابانی و الان هوا نسبتاً مطبوع تا زمانی که به تل‌آویو که الان داره هوا شرجی میشه، دست کم از هوای خشک و بیابانی منطقه خاورمیانه لذت ببرید و خلاصه شاهد مهمان نوازی ملت اسرائیل باشید. دقایقی پیش قبل از که یه ریمیکس ارزشی سوز بخوام بذارم و بعد خبرها رو مانیتور بکنم و برگردم صحبت‌های پایانی نوید رو بشنوم، دقایقی پیش در لحظه‌ای که ارتش اسرائیل داره مواضعی در ایران رو همین الان میزنه و صداهای پدافند هوایی در تهران، در کل شهر تهران گویا به گوش میرسه، ارتش اسرائیل، وزارت دفاع ارتش اسرائیل تصویری رو منتشر کرده از جلسه فرماندهی با حضور وزیر دفاع و رئیس موساد که میتونه پیام خیلی مهمی داشته باشه. در اطراف پاستور پدافند هوایی داره کار میکنه، در فرودگاه مهرآباد و اطراف فرودگاه مهرآباد پدافند هوایی داره کار میکنه و لحظه به لحظه صداهای انفجار مهیب در منطقه‌های مختلف تهران داره شنیده میشه که شهروندان. من یه نمونه دیگه هم میخوام بگم محمد جان، این ارازش معروفن به این که نعره های هیدر هیدر میزنن. خب هیدر که میدونی نشان علی ابن ابی طالب، امام اول شیعیانه و خب یکی از شناسه های اون شمشیر ذوالفقار. به باور من این ارازشه به احتمال زیاد، چون همشون جرئت ندارن که با هویت واقعی بیان، ظاهراً همانند ذوالفقار علی از ناحیه بخش پسین به دو نیمه نامساوی تقسیم شدن. حالا این چاک رو چجوری میخوان بدوزن و ادامه بدن به این ناله های هیدر هیدر، چون هرچی هم هیدر هیدر بیشتر بگن این زور به اون پایین میاد، به اون مقعد میاد و درد بیشتر میشه. اون مقعدشون که گشاد هست، اونی که با سر باجان آقبازیانو گشاد هست. ساعتی پیش وزیر امور خارجه فرانسه اعلام کرد که برنامه هسته‌ای تهران تهدید وجودی برای این منطقه است. یک ریمیکس ارزشی سوز گوش میکنیم، برمیگردم برای صحبت‌های پایانی نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل اصلاوی، و میرم سراغ گفتگو با مصطفی رشیدی، دکترای ژئوپلیتیک از بریتانیا. قبل از اینکه بخوام برم ریمیکس رو واسهتون بذارم، بهتون بگم که آقا اگر که مجله تصویری سینماریکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید که در طول روز برنامه‌هایی که میذارم با تحلیلگران و کارشناسان ملی و پادشاهی‌ها گفتگو که میکنم در جریان گفتگوها باشید. ایرانیانی خارج از کشور هستید، مجله ایرانی سینماریکس تنها سرمایه‌گذار شما هستید. در نتیجه این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید یا اینکه روی لینکی که گذاشتم میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینماریکس بشید. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنیم در این روزها که در وضعیت کامل جنگی داریم به سر میبریم. بقای رسانه‌های ملی اهمیت خیلی زیادی داره. شبکه ملی من و تو، مجله ایرانی سینماریکس، اینها با حمایت‌های شماست که بقا پیدا میکنه و تداوم داره. در نتیجه صدای خودتون رو زنده نگاه دارید، لایک کنید، کامنت بذارید و بچهای کمیونیتی سینماریکس هم دمتون گرم. ایرانیانی که داخل ایران هستید دو تا کار میتونید انجام بدید. یک، میتونید مثل ما بقیه بچهای کمیونیتی سینماریکس ادامه آیدیتون نام سینماریکس رو بنویسید، یا اینکه اگر دوستی، آشنایی، خانواده‌ای، کسی بیرون از ایران دارید میتونید بسپارید به اونها که به از طرف شما ممبر بشن و کمک‌های یعنی حمایت مالی بکنن از مجله تصویری سینماریکس. بریم یک ریمیکس ارزشی سوز گوش بکنیم، بعد برمیگردم برای صحبت‌های پایانی نوید توبیان. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم آقا برنامه زدن، برنامه شب رفتم بیام. بله یه سالو نیست، مثل یه کاباره. پسرها جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم. غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت، آخر شب شد با وقار تمام.
من از ملت ایران عذر میخوام. برمیگردم برای ادامه گفتگو و صحبت‌های پایانی نوید توبیان. قبل از اینکه صحبت‌های نوید رو بخوایم بشنویم، یوکی ممبر مجله تصویر سینماریکس شد. متشکرم که ممبر شدی یوکی LTD. مرسی از اینکه ممبر شدی و حمایت کردی از این رسانه ملی. کارزار خواست خود را فریاد بزنیم لحظه به لحظه در سوشال مدیا توسط ملت ایران، توسط کسانی که تفکرات ملی گرایانه دارند و خواهان بازگشت سیستم پادشاهی هستند داره همینجور دست به دست میشه و گستردگی خیلی زیادی در سوشال مدیا مخصوصا در توییتر داره پیدا میکنه. قبل از اینکه صحبت‌های پایانی نوید رو بشنویم، اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته در خصوص اینکه پیامی از سوی ایران برای نخست وزیر اسرائیل ارسال کرده باشه همچین چیزی نیست، هیچ پیامی ارسال نکردیم. گزارش‌های مبنی بر حملات شدید اسرائیل به اهدافی در قزوین گزارش شده و نتانیاهو گفته که ایران بهای سنگینی برای کشتن غیر نظامیان خواهد داد. نوید جان صحبت‌های پایانیت رو میشنوم. البته این رو هم بگم در طول روز باز هم نوید رو خواهیم داشت بعد از صحبت‌های مصطفی اگر اتفاقی بیفته که حتما خواهد افتاد. بعد ببینم نوید وضعیت کاریش چگونه است، چون که این روزها فشرده است، هم گفتگو داره هم در محل کارش که داره کار میکنه بعد کارهای پژوهشی و اینهایی رو داره انجام میده. در نتیجه خیلی سخت میشه نوید رو پیدا کرد، هرچند که من فکر میکنم پارتی میکنم کلوف باشه به خاطر اینکه یه سلشگر اونجا داریم که سلشگر هوای ما رو داره. ما تو تیم سلشگر نویدینا هستیم و آره یه پارتی کلوف داخل تل آویو داریم که نوید رو میتونه بگه که برو سینماریکس. در نتیجه البته خود دو دنگ سینماریکس هم به نام خود نویده، مال خود نویده. نوید جان صحبت پایانیت رو میشنوم. به هشدارهای سخنگوی فارسی زبان اسرائیل توجه کنید، توجه جدی بکنید. ارتش اسرائیل معذرت میخوام و دولت اسرائیل کرم ندارن که بی خود شما رو علاف کنن یا بخوان خبرهای بیهوده بدن. الان خبر رسید که دوباره اسرائیل اطراف فرودگاه مهرآباد رو زده. نمیدونم تو برنامه خودت بود گفتم محمد جان، سخنگوی خود پیام کمال پنهاسی رو منتشر کرده که زیر فرودگاه مهرآباد 10 موشک ذخیره کرده بودن و خلاصه تا میتونید اگر امکانش براتون وجود داره مواظب خودتون باشید. در جنگ نقل و نبات پخش نمیکنن. اسرائیل نمیتونست منتظر باشه که جمهوری اسلامی آخرین کلید ساخت بمب هسته‌ای رو بزنه و بعد نه فقط اسرائیل بلکه اسرائیل رو رسما تهدید به نابودی بکنه و بعد از تمام دنیا باج بگیره. نه، ما اسرائیل ملت اسرائیل سابقه سرکوب شدید رو داره، چند هزار سال که از وطن خودش دور بود. ما قصد نداریم که جایی بریم. خلاصه اینو امیدوارم که ارازشه‌ای هم که در برنامه تو هستن خوب تو اون کله‌شون، حالا نمیدونم تو اون کله چی هست یا نه، فرو کنن، چون اگر تو کله‌شون فرو نکنن ظاهراً نیروی هوایی اسرائیل این پیام رو در کله هاشون فرو خواهد کرد. بدون تردید ملت ایران هم محکم دوستیش رو تا زمانی که منافع مشترک با ملت و ارتش اسرائیل داشته باشه این دوستی رو حفظ خواهد کرد. ملت اسرائیل و ملت ایران هیچ گونه مشکلی با یکدیگر ندارن. ایرانیان میهن پرست و ملی‌گرا اصلا تفکرات یهودی ستیزانه ندارن و خیلی خوشحالم از اینکه هموطنی چون تو دارم که این گونه صحبت میکنه. سلام کمال نازنین رو برسون و اون سرلشکر رفیق نازنینمونم که هوای ارتش بود، ایشون به درجه ارتش بود ارتقا یافتن چند وقت پیش. اوکی، سلام ارتش بود رو هم برسون که انقدر هوای مجله تصویری سینماریکس رو داره. از همینجا به ارتش بود سلامی مخصوص ابلاغ میکنم و جونم واسهتون بگه تا دقایق دیگه دو تا خبر فوری اومد که بازار تهران گویا تعطیل شده و مخابرات عظیمی کرج رو دوباره دقایق پیش ارتش اسرائیلی زد. نمیدونم تایید شده یا نه این خبر رو الان بچه‌ها از ایران واسم فرستادن، باید مانیتور کنم. جانم نوید جان. ظاهراً هنوز امیدی هست که یکی از سوژه های خنده ما زنده مونده باشه، اسماعیل قاآنی که اتاق خبر من و تو
آره، اتاق خبر من و تو خبر اختصاصی دیروز کار کرد که داخل بیمارستانی است که یک طبقه بیمارستان رو هم کامل خالی کردن بله. واسه این و چند خلاصه نفر آقا دیگه. این نعمت رو آقای نتانیاهو خواهش میکنم از ما نگیر. این زدن این بودن یا نبودنش به باور من هیچ تفاوتی از لحاظ امنیتی، سیاسی و ژئوپلیتیکی نداره، ولی از لحاظ میشه گفت تزریق سوژه های طنز به همه جهانیان ایشون حرف اولو میزنن. خواهش میکنم پزشکان جمهوری اسلامی سعی کنید که ایشون رو زنده یا نیمه زنده نگه دارید که ما خلاصه با ایشون کلی حال کنیم. زنده باد. نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو مهمان این قسمت از برنامه بود. در طول روز باز هم نوید توبیان رو در مجله ایرانی سینما رکس خواهیم داشت. با نوید خداحافظی میکنم تا دقایق دیگر. مصطفی رشیدی به ما اضافه خواهد شد و با مصطفی رشیدی برنامه رو ادامه خواهم داد. قبل از اینکه برم مصطفی رو بخوام بیارم روی خط، چند تا نکته رو خدمتتون عرض بکنم، چند تا خبر رو بگم. خبر اول این که خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی اعلام کردند که مرکز تهران مورد اصابت دو پرتابه شدید قرار گرفته. دوباره رسانه‌های خود جمهوری اسلامی اعلام کردند که اطراف پاساژ علایالدین در تقاطع خیابان جمهوری و حافظ مورد حمله ارتش اسرائیل قرار گرفته و مسعود پزشکیان هم در تماس تلفنی که با نخست وزیر عراق داشته گفته اگر حملات اسرائیل ادامه پیدا بکنه پاسخ دردناکی در انتظار متجاوزان خواهد بود که حالا اگه میتونید اگر چیزی واسهتون باقی مونده پاسخ بدید. بریم یه ریمیکس گوش کنیم تا مصطفی رو بیارم روی خط. مردی که از میان ملت ایران برخاست و هرگز جز به ایران نیندیشید. برای ایران زیست و برای ایران مرد. بدون اتلاف وقت میرم برای گفتگو کردن با مصطفی رشیدی، دکتر ژئوپلیتیک در بریتانیا. قبل از اینکه گفتگو را با مصطفی شروع بکنم در مورد کارزار خواست خود را فریاد بزنیم که لحظه به لحظه داره گستردگی بیشتری پیدا میکنه. امروز یک شنبه 25 خرداد از ساعت 9 شب بر اساس فراخوانی که این کارزار داده در
ادامه صحبت‌هایی که شاهزاده رضا پهلوی کرد که انقلاب رو ما باید رقم بزنیم و کف خیابان‌های ایران باید این اتفاق رقم بخوره، این کارزار شکل گرفته. در متن این کارزار نوشته شده ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم، خواست خود را فریاد بزنیم. یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را فریاد خواهیم زد. و نکته دوم، ایرانیان خارج از کشور این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. این رسانه ایرانی در این بزنگاه، در این وضعیت جنگی با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. دقایق پیش بابک هم ممبر بابک خسروی ممبر مجله تصویری سینمارکس شد. از بابک تشکر میکنم. مابقی ایرانیان هم میتونن روی لینکی که در قسمت چت پین کردم کلیک بکنن و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشن. بچهای کامیونیتی سینمارکس هم دمتون گرم که این گونه دارید عملاً در یک جنگ نوشتاری با ارازشی هستید که در لایو هستن. میرم بریتانیا برای مصطفی. یک گزارشی از دیشب تا الان نسبت به حمله‌هایی که ارتش اسرائیل به مواضع مختلف جمهوری اسلامی کرده که لحظه به لحظه هم داره این حملات شدت پیدا میکنه. در نقاط مختلف ایران تهران الان صداهای انفجار داره میاد. رسانه‌های خود ایران از اصابت 2 موشک در مرکز تهران خبر دادن. رسانه‌های ایران گزارش دادن که اطراف پاساژ علایالدین در تقاطع خیابان جمهوری و حافظ مورد حمله قرار گرفته و اطراف فرودگاه مهرآباد پدافند داره کار میکنه و اطراف پاستور. مصطفی میشنوم صحبتاتون. درود محمد. درود بر همه دوستانی که اینجا حضور دارن تو این لایو. ببینید خب اسرائیل طبق نقشه خودش داره میره جلو. فعلا هشدار دور شدن مردم از مراکز نظامی و هسته‌ای رو داده و احتمالاً اگر اون حجم بمباران بسیار سنگین بشه یک سری مناطق خاص رو هم حالا در ادامه به صورت ویژه در دستور تخلیه یا اعلام تخلیه خواهد داد. فعلا چون هنوز بعضی از حملات مبتنی بر اصل غافلگیری هستن و باید اطلاعاتش محفوظ بماند، اسرائیل نمیتونه دقیقاً مناطق رو اعلام بکنه، وگرنه در ادامه که بحث پدافندی جمهوری اسلامی تضعیف بشه اون موقع اون اعلام ها رو خواهد کرد. واقعیت اینه که این جنگ ترکیبی از غافلگیری و یه حجم سنگینی از موشکباران. برای همین مردم خودشون باید بدونن که با توجه به این که شهرهایی مثل تهران و اصفهان و حتی خیلی از شهرهای کشور پادگان‌های نظامی در درون اونا تنیده شده و بعضی از کارخونه‌های صنعتی عملاً 2 کار کرده هستن و در اونجا پهپاد هم تولید میشه. در شهرک‌های صنعتی معمولاً پهپاد تولید میشه، بعضی از قطعات موشک هم تولید میشه. برای همین هر جای صنعتی که شما فکر کنید، شهرک‌های صنعتی بسیار خطرناکن، مردم باید ازشون دور بشن. مراکز نظامی و پادگان‌ها همینطور، حتی کلانتری‌ها هم جای خطرناکی هستن. اگر خونه‌هاشون نزدیک کلانتری‌ها هست باید از اونجا فاصله بگیرن. در مجتمع‌های بزرگ اگر زندگی میکنن، چون افراد رو نمیشناسن و احتمال داره بعضی از افراد وابسته به پروژه هسته‌ای یا بعضی از افراد امنیتی اونجا باشن که شما نمیدانید و اسرائیل میداند، اون مجتمع‌های بزرگ که همه همسایه‌ها رو نمیشناسید باید از اونجا تخلیه کنید و فوراً اونجا رو ترک بکنید. اینا خیلی مهمه. ببینید این مجتمع‌ها، بیشترین کشته‌ها در این مجتمع‌ها داده میشه مجتمعایی که مخصوصاً افراد مرتبط با پروژه هسته‌ای در اونجا هستن، افراد نظامی که تکلیفشون مشخصه. مصطفی ببخشید، مصطفی عذر میخوام، دقایقی پیش خبر فوری اومده بیرون، خبرگزاری خود جمهوری اسلامی خبرها رو دارن منتشر میکنند و این خیلی تعجب برانگیزه که چون جمهوری اسلامی همیشه انکار میکرده، همیشه پنهان میکرده و الان خودشون دارن منتشر میکنن. و ساعتی پیش هم سخنگوی دولت مسعود پزشکیان گفت که مساجد و متروها رو به عنوان پناهگاه دارن استفاده میکنن و مردم میتونن به اونجا برند. منطقه نیروی هوایی در شرق تهران مورد اصابت موشک‌های اسرائیل قرار گرفته. 2 انفجار در نزدیکی ورزشگاه آزادی و انفجارهای متعدد در منطقه نیاوران و میدان فاطمی و اطراف وزارت کشور دقایقی پیش مورد اصابت موشک قرار گرفت. مصطفی میشنوم. خب همین دیگه. ببین بحث نیروی هوایی ما قبلا هم مطرح کردیم. اونجا خانه‌های سازمانی هست که اشخاص نظامی
میان رده. الان من دقیقا میتونم به شما بگم که در نیروی هوایی افراد میان رده سپاه در اونجا زندگی میکنن و الان اسرائیل به سراغ افراد میان رده سپاه اومده. یعنی میخواد یک تزلزل اساسی در چارت سازمانی سپاه ایجاد کنه که کلا فلجش کنه. پس مردم از این مراکز سازمانی، پادگان ها، مخصوصا مردمی که در شرق تهران هستن و جنوب غرب تهران، کلا اگر میتونن تخلیه کنن، چون همه یک وابستگی های شهرستانی دارن، چند روزی به کل تهران رو ترک بکنن، چون این شهر متاسفانه با ماجراجویی خامنه‌ای و اون انقلاب نکبت 57 و اسرائیل ستیزی و اینکه منافع و جان و مال مردم ایران را فدای آرمان فلسطین کرد، هر جایی در تهران خطرناکه و هر جایی احتمال داره منفجر بشه. و نکته بعد اینه که به اعتقاد من متروها برخلاف چیزی که جمهوری اسلامی میگه جای امنی نیستن. بعضی از متروها به خطوط پنهانی و شبکه‌های زیرزمینی جمهوری اسلامی وصلن. مردم به اونجا برن به عنوان سپر انسانی احتمال داره ازشون آسیب ببینن، یا اینکه جمهوری اسلامی یک برنامه داشته باشه که بتونه، یعنی بخواد دست به یک جنایت بزرگ بزنه برای اینکه افکار عمومی بین المللی رو متوجه کنه و مردم رو بیشتر به سمت خودش بکشونه. وقتی که جمهوری اسلامی شروع میکنه اعلام میکنه چرا اینترنت قطع نشد، در فضای اینترنت متاسفانه با عوام فریبی خامنه‌ای داره جنگ روانی رو به سمت و به نفع خودش سوق میده. برای همین اینترنت رو نگه داشته تا سایبری ها بتونن به نفع اصلا کاراشون رو بکنن. الان هزاران هزار سایبری الان دست به کار شدن که در زمانهای معمول اینا حضور نداشتن. در تمام شبکه‌های اجتماعی ذیل ایران اینترنشنال، مناتو، ایندیپندنت فارسی، هر جایی که یک مطلبی شاید علیه جمهوری اسلامی باشه اونجا میان و شما میتونید به راحتی کامنت ها رو ببینید و اینها از اینترنت پرسرعت هم برخوردار هستن تا جایی که هنوز مونده. ببینید تا زمانی که صدا و سیما و مرکز سایبری جمهوری اسلامی و شورای عالی فضای مجازی که در نزدیکی سازمان انرژی هسته‌ای است و روبرو و بالای خوابگاه دخترانه کوی دانشگاه تهران، اینها مورد هدف قرار نگیرن، جنگ روانی جمهوری اسلامی لحظه لحظه داره به جلو میبره. هرچی بیشتر مردم کشته بشن، چون جان به قول دانشمندای مثل هافت، جان بر هر چیزی ارجحیت داره و این جان وقتی بیشتر تهدید میشه متاسفانه اولین چیزی که رنگ میبازه آزادیه. و برای همینه که جمهوری اسلامی بر روی این محاسبه کرده. خامنه‌ای برای همین آگاهانه مردم رو به این جنگ ویرانگر کشونده، جنگی که من احساس میکنم تهران سالم از این جنگ بیرون نخواهد آمد و این جنایت جمهوری اسلامی تهران و اصفهان، دو تا از شهرهای مهم کشور، دارن آسیبای زیرساختی میبینن. اون چیزی که اهمیت داره، مردم برای حفظ جونشون برخلاف توصیه‌های جمهوری اسلامی باید از شهر خارج بشن، باید سپاهیان و جنایتکاران جمهوری اسلامی رو بدون سپر انسانی رها کنن. عاقلانه تر این کار اینه که ایران غزه نیست. ایران یک جغرافیای پهناور داره. میتونن مثلا مردم اصفهان میتونن به سمت استانهای چهارمحال، بختیاری و بعضی از مناطق لرستان حرکت بکنن، یا به سمت مناطق غربی خود اصفهان مثل فریدن و جاهای اینجوری، و به سمت متروها به هیچ وجه نرن، چون بسیار خطرناک است. در تهران متاسفانه چون مناطق شمالی کلن زاغه‌های مهمات و بحث تسلیحاتی از جای امنی نیست، باید به مناطق دورتر، خیلی دورتر از تهران حرکت بکنن. جایی مثل استان زنجان بسیار، چون به لحاظ تمرکز صنعتی و نظامی خیلی مثل قزوین، کرج و تهران نیست، جای امنی است. مردم باید جدی بگیرن که ما در جریان یک جنگ هستیم و جنگ شوخی بردار نیست. من امروز یک تصویری رو دیدم در اصفهان، مردم همچنان جنگ رو شوخی گرفتن. وقتی جایی رو اسرائیل میزنه احتمال داره که اونجا با یک حمله موشکی از بین نره، نباید اونجا تجمع کنن. در این ویدیو دیدیم که باز به اونجا حمله شد و مردم در نزدیکی اون انفجار بودن. این توصیه رو باید جدی بگیرن، به نزدیک جایی که زده شده به مدت یک روز هم شاید بیشتر نرن. شاید
در دورهای بعد، شاید در روزهای بعد همونجا زده بشه. جایی که موشک اصابت کرد اونجا رو یک خط قرمز بکشید، منطقه ممنوع، و هیچ وقت به اونجا نزدیک نشید به 2 دلیل. یا اینکه در حملات برگشتی باز اونجا مورد هدف قرار خواهد گرفت، یا اونجا انبار مهمات هست که بعد در اثر نشت آتش به اون منطقه شاید در ساعتهای بعدی انفجارهای 10 برابر اون موشکی که به شلیک شده اتفاق بیفته در اونجا. این توصیه‌ها بسیار مهمن. اما تهران و اصفهان متاسفانه دارن کلا در اثر ماجراجویی خامنه‌ای ویران میشن. مردم اگر جانشون رو دوست دارن باید فاصله بگیرن و این رو بگیم ما ایرانی هستیم و اسرائیل یک کشوری هست که داره به دنبال منافع خودش و امنیت شهروندانش داره یک سری اقدامات میکنه و نمیتواند دقیقاً بگه از کجاها فاصله بگیرید، ولی عموماً یک چیزی اعلام کرده. به نظر من تهران با وضعیتی که داره، بسیاری از محلات تهران امن نیستن. منطقه 22 که فکر میکنید نوسازه، بخش زیادیش وابسته به حکومتی ها هست و پاسدارای سپاه بخش رده میانیشون اومدن در منطقه 22. توجه کنید منطقه 22 هم مورد هدف قرار گرفته. برخلاف تصور آسمان خراشای حول دریاچه خلیج فارس اصلا جای امن نیستن، اونجا نرن. شاید مثلا در پارک چیتگر بعضی از جاهاش امن باشه، هر جایی نمیشه. هر سازه ساختمونی دیدین در پارک ها از اونجا فاصله بگیرین، چون شاید اونجا مخزن مهمات و اینا باشه. الان چیزی که الان بیشتر منو نگران میکنه موجهای بعدی حمله است با توجه به حملات کور جمهوری اسلامی به مناطق مسکونی اسرائیل. طبیعتاً ما خسارت‌های بزرگی در تهران خواهیم دید و علاوه بر تهدیدات مواد منفجره و موشک‌ها و انفجارها، احتمال دارد تهران در یک خاموشی گسترده بره، احتمال داره کلاً برق قطع بشه و تا میتونن افرادی که امکانش رو دارن به شهرستان‌ها برن و حجم جمعیتی تهران کاسته بشه، چون کلان شهر تهران اگر در قطعی برق و بنزین بره خود به خود یک جایی که باعث مرگ انسان‌ها میشه، چون پدیده‌های دیگه مخاطراتی که وجود داره باعث یک بحران فراگیر در اون محدوده میشه. و توجه بکنیم پمپ بنزین‌ها از ساعات آتی و مخصوصاً از امروز و فردا بنزین زیادی به مردم تحویل نخواهند داد، برای اینکه مردم یک در شهرها بمانند به عنوان سپر انسانی و دو واقعا بنزینی نمیمونه، چون برای اینکه موتور اون نظامی جمهوری اسلامی رو اسرائیل از بین ببره تمام مخازن بنزین و گازوئیل رو منفجر خواهد کرد که نتونه جابجایی ادوات انجام بده. پس به این باید توجه کنیم. اگر در تهران موندین و اگر جنگ ادامه پیدا کرد 2 روز دیگه باید پیاده از تهران فرار کنید. اینا نکاتیه که میشه بر اساس اون چیزی که من تا الان دیدم، با توجه به اینکه در تهران زندگی کردم، مناطقش رو میشناسم و بحران هایی که در اونجا وجود داره، واقعا مردم باید به این نکات توجه کنن. هر کسی که وابستگی شهرستانی داره و میتونه به جای دیگه بره یا حتی چادر بزنه، شهروندان تهران و اصفهان اگر برن در یه منطقه دشت که هیچ عارضه انسانی نزدیکش نیست چادر بزنن، هم جانشون رو خریدن. ترجیح بدن به 2-3 روزی که واقعا این 2-3 روز آینده در تهران و اصفهان بسیار مخاطره جانی بالایی داره. عقل سلیم میگه که در این محدوده جغرافیایی نمونن. مصطفی دقایقی پیش، یعنی گزارش هایی که در سوشال مدیا داره منتشر میشه، عملا تهران زیر آتش. الان نقاط مختلف ایران، مختلف تهران زیر آتش، در حالی که کارزار خواست فریاد بزنیم داره گستردگی بیشتری پیدا میکنه. ایرانیان ملیگراه و پادشاهی خواه این کارزار رو راه انداختن، کارزار خواست خود را فریاد بزنیم، ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم. یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هر جای ایران که هستید کف خیابان ها، دقایقی پیش، یعنی حدوداً 15 دقیقه 20 دقیقه پیش خبری منتشر شد که بازار تهران تعطیل شده و بازاری ها از مغازه دور شدن. تهران شدیداً زیر حملات آتش اسرائیل هست. این توصیه هایی هم که مصطفی کرد، مصطفی ازت خواهش میکنم یه تا چند دقیقه من اخبار رو مانیتور میکنم، این توصیه ها رو به صورت تیتروار اگر بنویسی که در طول برنامه هر 15 دقیقه 20 دقیقه یک بار، مخصوصا بحث مترو، بحث نمیدونم و مابقی چیزهایی که بهش اشاره کردین، نکات خیلی مهمی است که در طول برنامه
به کرات تکرار بشه. ازت میخوام که تو این فاصله که دارم خبرها رو مانیتور میکنم تو این چند دقیقه به صورت لیستوار تعداد رو بنویسی که در طول برنامه تکرار بکنیم، که چون شاید بعضی از بچهای ساکن ایران هستن مدام پای برنامه نباشن، بیان و برن، یا اینکه دیرتر به ما ملحق بشند. میرم برای مصطفی الان صحبتی نداری برام واسه مانیتور کردن خبرها؟ میتونیم برای بله، و اینکه میشه همین بخش رو کات کرد و منتقل کرد به اینستاگرام و اونجا هم با پیجای دیگه شیر کرد. و یک نکته رو من بگم، ببینید ما در میانه یک جنگیم. نگاه نکنید سایبریا با هزینه بسیار دارن چی کار میکنن، دست به چی کثافتکاری زدن، دارن مردم رو فریب میدن و مردم عادی جرأت انتشار مطالب ندارن، چون در فضای جنگ جمهوری اسلامی راحت انسان‌ها رو قتل عام میکنه. میگه شرایط جنگ، همونطور که در جریان جنگ 8 ساله چقدر انسان قتل عام کرد. این طبیعیه که فعلا بازی داره اونجوری میچرخه. اما مسئله‌ای که وجود داره، این کارزاری که اتفاق افتاده امروز راه اندازی بشه، باید ازش حمایت بشه. اما برای حفظ جان مردم، اونهایی که امکان دارن باید از شهرهای تهران و اصفهان فاصله بگیرن. اون چیزی که اهمیت داره اینه که فعلا بازیگر تعیین کننده یک قدرت خارجی اسرائیل و حضور و ادامه ماندن در مناطقی مثل منطقه 14، مثل منطقه 4، مثل منطقه انتهایی شرق منطقه 1 و منطقه 3، اینا مناطق به شدت خطرناکی هستن. بعد وقتی به سمت پایین میریم، هول و هوش منطقه 18-17 اونجایی که به همون فرودگاه قدیم قلعه مرغی میرسه، بعد به سمت کهریزک، بعد به سمت خاوران، اینها همه و شهرک صنعتی که در حول قیامدشت و پاکدشت هستن، اینا در ساعات آتی مورد بمباران شدید قرار خواهند گرفت. اینها چیزایی که اطلاعاتی ما ایرانیان میتونیم با خودمون شیر کنیم. یک اسرائیل اینا رو نمیگه، چون اصل غافلگیری اساس عملیات‌های اسرائیله. بعد به سمت کرج وقتی حرکت میکنین، گرم دره رو مدام دارن میزنن. ببین وقتی شما به سمت کرج میرین، دست راستتون به هیچ وجه اونجا نرید اتراق کنید، فکر کنید یک فضای بازه و میتونید ازش استفاده کنید. کل اون کوپایه ها در اختیار سپاه است و بسیار خطرناکه. بعد نیمه راه رو که طی می‌کنید، شما سمت چپ هم که نگاه کنید، باز یک سری مراکز صنعتی هستن، اونجا هم به شدت خطرناکن، چند کاربردی هستن. و همینطور شهر کرج متاسفانه به شکل عجیبی این کارخونه‌های صنعتی و دو کار کرده مثل نظامی و صنعتی در هم آمیخته با شهر. برای همین شهروندانی که در کرج زندگی میکنن شب وحشتناکترین حالت جنگی رو نسبت به همه ایرانی‌ها تجربه کردن و خواهند کرد. وقتی از کرج بیرون میاد، شما تا کیلومترها که حدودا نیمی از راه رو به سمت قزوین طی میکنید، مخصوصا منطقه آب-1 که بعداً باز متاسفانه بمباران خواهد شد، در دست راست جاده وقتی به سمت قزوین میرید باید احتیاط کنید، به هیچ وجه اونجا اتراق نکنید. یعنی شما وقتی که به قزوین رسیدین یا از قزوین عبور کردین، اون موقع به منطقه امن رسیدین. این رو در شرایطی میگم که این جنگ فعلا هیچ اثری از پایان یافتنش نیست. اما در این شرایط این کارزار به نظر من امشب میتونه یک فریادی برسونه در تقابل با جنگ روانی که جمهوری اسلامی ایجاد کرده. اما به اعتقاد من اون چیزی که میبینم، شهروندان اصفهان و تهران و حتی شهروندان بوشهر نباید در شهرهاشون بمونن، تا میتونن باید از اون مناطق فاصله بگیرن. به سمت چه مناطقی برن؟ من قبلا در مورد اصفهان گفتم. در مورد تهران نزدیکترین مسیرها، خب با توجه به اینکه آب و هوا متاسفانه گرمه، بعضی جاها اقلیمش خیلی شکننده است، میتونن اگر فرصتی داشتن به سمت کوتاهترین مسیر میتونن به سمت استان مازندران برن، در بین راه نمانند، چون متاسفانه آب سرد، دماوند، بخش زیادیش هم اونجا تأسیسات و اقامتگاه‌های پاسداران تروریست هست. باید فاصله بگیرن تا فیروزکوه برن. از منطقه فیروزکوه منطقه امن شروع میشه. و اگر کسانی که مشکل اقلیمی ندارن در گرمسار، میتونن به سمت گرمسار و بعضی از مناطق سمنان برن.
این مناطق یعنی شعاع منطقه امن متاسفانه در پایتخت بسیار دور از پایتخت است و این توصیات تا زمانی ارزش داره که بنزین در تهران تموم نشده. این که هر زمانی بحرانی میشد مردم میرفتن باکاشون رو پر میکردن، یه عده مسخرهشون میکردن، فعلا مردم میفهمیدن. چون در شرایط بحران اولین جایی که هیچ خدماتی به مردم نمیده پمپ بنزینه و احتمالاً حکومت برای نگه داشتن مردم در شهر هم این سیاست رو پیاده خواهد کرد، همونطور که سهمیه بنزین گویا به 10 لیتر رسیده محمد در بعضی از نقاط و این دقیقاً داره روشنگر همین جنایتی که جمهوری اسلامی میخواد مردم رو در شهرها نگه داره و سپر کنه. بعضیا در فضای مجازی دارن مردم رو فریب میدن ما باید پشت وطنمون بایستیم و ازش دفاع کنیم. بله، همه ما برای وطنمون نگرانیم که خامنه‌ای جنایتکار به این جنگ واردش کرده. با کدوم امکانات میخواین از وطنتون دفاع کنید وقتی جان و همه چیزتون در خطره؟ الان تنها خدمتی که میتونید به وطنتون بکنید اینی که شما سرمایه‌های انسانی همین وطنید. باید از نقاط ناامن فاصله بگیرین، جان خودتون رو حفظ کنید که این ویرانه‌ای که خامنه‌ای داره درستش میکنه بر سر ما ادامه تکمیل اون انقلاب لعنتی 57 حداقل جانها باشن که بتونن این آوارها رو بردارن و این کشور رو یه بار دیگه آزاد و آباد بکنن. پس به این نکات توجه کنیم. بزرگترین دفاعی که از میهن یک ایرانی میتونه بکنه اینه که جان خودش رو الان حفظ کنه، چون نه در سمت جمهوری اسلامی نه اختیاری در اون سمت داره. فقط جانتون رو حفظ کنید که فردا بتونید کاری بکنید. اگر از یک خانواده بخشی آسیب ببینن اون خانواده درگیر خواهد شد تا دهه‌ها و هیچ کاری دیگه نمیتونه به عنوان یک شهروند، به عنوان یک ایرانی انجام بده. این توصیه‌ها رو رعایت کنید. به هیچ وجه هیچ کسی در حتی شهرستان‌ها، دانشگاه‌های آزاد و بعضی از دانشگاه‌های پیام نور اینا که همچنان دارن دانشجوها رو مجبور میکنن که برن حضور پیدا کنن در این دانشگاه، به هیچ وجه نرید. بذارید چند تا امتحان بیفتین، بذارید یک ترم مشروط بشید. اگر جمهوری اسلامی باشد که من فکر نکنم به این وضعیت دیگه همچین اتفاقی بیفتد، به دانشگاه‌ها نرید، چون بعضی از دانشگاه‌ها آزمایشگاه دارن و آزمایشگاه هم شاید در ادامه و تشدید جنگ اهداف مشروع از دید اسرائیل باشن و شاهد اتفاقات بدی باشیم. اگر در خوابگاه حضور داریم و هنوز خوابگاهی تعطیل نشده برای امتحانات، سریعا خوابگاه رو ترک کنید. مثال خوابگاه، بزرگترین خوابگاه دانشجویی ایران از سر خیابون جلال آل احمد شروع میشه به اتوبان همت ختم میشه، روبروش کلا تأسیسات هسته‌ایه و در جنبش دانشکده فیزیک بخشش مطالعات روی همون فیزیک هسته‌ای صورت میگیره و در شمال اون همونجوری گفتم شورای عالی فضای مجازیه. باید بدونید که از این مناطق باید فاصله بگیریم و حتی بعضی ذخایر سوخت هم در اون محدوده قرار داره. به علاوه اینکه بخش زیادی از خانه‌های امن اطلاعات سپاه، وزارت اطلاعات و بعضی از مراکز فرماندهی سرکوب خیابانی هم دور تا دور خوابگاه و دانشگاه تهران، دانشگاه امیرکبیر، مخصوصا در محدوده خیابان رشت، بعد از این ور در محدوده بلوار کشاورز به سمت خیابون نادری، خیابون ایتالیا، خیابان وصال شیرازی. وقتی به خیابان وصال شیرازی میرسید بعد میرید به سمت پایین که مستقیم میخورید به بیت رهبری قوه، اون ساختمان قدیمی قوه قضاییه. بعد به سمت میرید به خیابان جمهوری، بین خیابان جمهوری و خیابانی که الان ازش به انقلاب نام میبرن، این محدوده خطرناکترین منطقه تهرانه. یعنی از میدان انقلاب تا میدان هر، از این میدان انقلاب باز تا میدان فردوسی و بعد به سمت پایین خیابون حافظ تا سر جمهوری که دیدی محمد الان زدنش. به سمت چهارراه استانبول هم حرکت نکنید، اگرچه چون سفارت روسیه، سفارت ترکیه و چند تا سفارت در اونجا هست، یکی از جایی که میتونید پناه ببرید در صورتی که بحران شدید شد و مناطق مسکونی شما مورد تهدید بودن، به سمت سفارت ها حرکت بکنید. یعنی مردمی که در شمال شرق تهران هستن، فکر کنم سفارت فنلاند و چند تا از اون سفارت ها در اونجا هستن. سفارت انگلیس هست که خیلی سفارت بزرگیه، سفارت روسیه، سفارت ترکیه. اینها امن‌ترین نقاطی هستن که اگر دیدین که بحران جوریه که آتش داره شما رو میبلعه، هر جایی سفارت دیدین به اون سفارت ها
پناه بیارید، چون بر اساس پروتکل‌های امنیتی آخرین نقاطی که احتمال داره آسیب ببینن سفارت‌های کشورهای خارجیه. در حینی که مصطفی داشت صحبت میکرد و این توصیه‌هاشو میگه که ازش خواهش میکنم داخل این فاصله‌ای که من دارم خبرها رو مانیتور میکنم، این توصیه‌ها در مورد بحث سفارت‌ها، بحث مترو و اینجور چیزها رو تیتر نویسی بکنه که بشه مثلا در حد 1 دقیقه باشه که بگه که بعد از برنامه بچه‌ها خودشون برش بزنن و در سوشال مدیا منتشر بکنن، چون نکات خیلی مهمیه. انفجارهای شدید در نیاوران دقایق پیش گزارش شده، مناطق بسیاری از تهران در همین لحظه‌ای که این برنامه داره اجرا میشه مورد حمله قرار گرفته و عملاً بخش عظیمی از تهران ستونهای دود به آسمان ها بلند شده و اطراف فرودگاه خمینی مورد حمله ارتش اسرائیل قرار گرفته. ارتش اسرائیل اعلام کرده که در کمتر از 3 روز به بیش از 170 موضع و بیش از 720 تأسیسات نظامی در ایران حمله کرده. تصاویری که از تهران داره مخابره میشه به طور وحشتناکی تهران زیر آتش جنگنده های و موشک های اسرائیل هست. سایت های جمهوری اسلامی از حمله اسرائیل به ساختمان وزارت اطلاعات در خیابان خواجه عبدالله تهران گزارش دادن. صدر اعظم آلمان گفته ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای بسازه و با توجه به صحبت هایی که نوید کرد که خبرهایی اومده که جمهوری اسلامی گفته دیگه همکاری با آژانس بین‌المللی نخواهد داشت، این یعنی که میخواد به سمت ساخت سلاح اتمی بره و آلمان هم گویا داره وارد قضیه میشه، چون در ساعت‌های گذشته خبرهایی داشتیم که بریتانیا نیروهای خودش رو به منطقه داره اعزام میکنه برای حمایت و پشتیبانی از ارتش اسرائیل. یک موسیقی میذارم که همزمان چند خبر رو واسهتون مانیتور بکنم. خبر لحظه به لحظه داره میاد، تصاویر وحشتناکی از تهران داره منتشر میشه. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در بازدید از محل حمله موشکی جمهوری اسلامی به یک ساختمان مسکونی که منجر به کشته شدن 6 اسرائیلی و زخمی شدن 10 نفر شده گفته حکومت ایران به خاطر هدف گرفتن عمدی غیر نظامیان از جمله زنان و کودکان بهای سنگینی پرداخت خواهد کرد. او تاکید کرده که اهداف اسرائیل محقق خواهد شد و این کشور با قدرت فراوان به ایران ضربه خواهد زد. سعید جان قاسمی نژاد حدوداً نیم ساعت پیش در ایکس خود نوشته از سیستم پدافند جمهوری اسلامی فعلا آسمان را رها کرده و تمام تمرکزش روی شبکه‌های اجتماعی و جنگ روانی است. دقیقاً داریم می‌بینیم که در همین لایو مجله ایرانی سینمارکس هم ارزشی‌ها ریختن. عملاً جمهوری اسلامی وارد جنگ روانی شده. اصلاً بعید نیست این که بگم اصلاً بعید نیست که نه، قطعاً جمهوری اسلامی از شما ایرانیان ساکن ایران به عنوان سپر انسانی در ساعت‌های آینده استفاده خواهد کرد. کارزار خواست خود را فریاد بزنیم داره گستردگی بیشتری پیدا می‌کنه. امشب ساعت 9 شب هر جای ایران که هستید کف خیابان‌ها خواهیم بود و ساکت نخواهیم نشست و صدای خود را بلند می‌کنیم و خواست خود را فریاد می‌زنیم. هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را فریاد خواهیم زد. ایرانیانی که خارج از کشور هستید، حمایت‌های مالی شما سبب تداوم و بقای مجله تصویری سینمارکس میشه، مخصوصا این روزها که به خاطر مشکلات مالی مجله تصویری سینمارکس هر لحظه احتمال داره که تعطیل بشه. اگر تمایل دارید که اسپانسر مجله تصویری سینمارکس باشید یا اینکه کمک مالی بکنید، میتونید داخل اینستاگرام دایرکت بدید تا بهتون مشخصات پیپر رو بدم، یا اینکه همینجا داخل برنامه این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید، یا اینکه مثل بابک و یک شهروند دیگه به نام یوکی که ممبر مجله تصویری سینمارکس شدن میتونید ممبر بشید. لینک ممبرشیپ رو در بخش پیام ها، بخش چت لایو پین کردم که میتونید روش کلیک بکنید و ممبر بشید. حمایت های مالی شما سبب بقای این مجله ایرانی در این وضعیت جنگی میشه. به رسانه ملی من و تو اطمینان داشته باشید، به مجله تصویری مجله ایرانی سینمارکس اطمینان و اعتماد داشته باشید. ما صدای شما ملت ایران هستیم. رسانه‌های فارسی زبان سعودی در ساعت‌ها و روزهای گذشته به دنبال
پیشبرد اهداف سیاسی و ایدئولوژیک سرمایه‌گذاران خودشون هستند. وقتی که عربستان سرمایه‌گذاری در یک رسانه میکنه، عملاً داره کاری میکنه که ایدئولوژی‌های خودش و اون سیاستی که خودش میخواد پیش بره. واسه همینه که داریم میبینیم که در ساعت‌های گذشته مفسران و به اصطلاح تحلیلگران ایران اینترنشنال و اینها قبل از صحبتاشون مدام میان اسرائیل رو محکوم میکنن. در این 3 روز اون قدری که داخل ایران کشت به خاطر حملات اسرائیل کشته، حالا اصلا کاری ندارم که سران قوا بودن و فلان و بیسار و تروریست بودن و کثافت بودن و اینا، کاری ندارم. 1/6 آبان کشته ندادیم هنوز. در آبان چقدر جمهوری اسلامی از ما جوون گرفت، چقدر خون جوانان وطن ما رو کف خیابان‌ها ریخت. در 1401 چقدر خون جوانان وطنمون رو کف خیابان‌ها ریخته. جنگ بده، اما جمهوری اسلامی از جنگ بدتر است. مد بریک سوپر چت زد، متشکرم. نوشته که به مردم ایران امید و انگیزه بدید. مردم ایران توان تغییر شرایط رو دارن و نیاز به حمایت دارن. الان وقت ترسوندن و سرزنش مردم نیست. این مردم نشون دادن که توان کارهای بزرگ رو دارن. دقیقاً هیچ کس حق نداره ملت ایران رو سرزنش کنه. ملت ایران سرنوشتشون رو خودشون خواهند ساخت. ملت ایران سرنوشت ساز هستن. ملت شما خیلی قشنگید، خیلی قدرتمندید. جمهوری اسلامی الان حتی همون نیروی سرکوب خودش رو هم دیگه نداره. اگرم باشه انگشت شمار هستند. تعداد میلیونی شما سبب سرنگونی هرچه سریعتر جمهوری اسلامی خواهد شد. هرچه زودتر این حکومت دیکتاتور سقط بشه و سرنگون بشه، خسارات کمتری به کشور عزیزمون ایران وارد میشه. دارید میبینید که در تهران نقطه به نقطه تهران رو ارتش اسرائیل داره موشک باران میکنه. رسانه‌های جمهوری اسلامی در حال انتشار اخباری هستند که 4 گوشه تهران مورد حمله اسرائیل قرار گرفته. روابط عمومی فرودگاه خمینی گفته که هیچ اتفاقی در اراضی شهر فرودگاهی رخ نداده. رسانه‌های اسرائیل اعلام کردند که اهداف تعیین شده در تهران به طور همزمان مورد حمله قرار میگیره. انفجار و آتش‌سوزی در مناطق مختلف تهران داره گزارش میشه. گزارش‌ها از تلاش مردم برای خروج از تهران داره در سوشال مدیا دست به دست میچرخه. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم ساقا. برنامه زدن، برنامه شهر. رفتم دیدم بله یه سالونی است مثل یه کاباره. پسرها جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن. اونجا هم غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت. آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد. این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغا رو خاموش کرد. برای ادامه گفتگو میرم برای بریتانیا، برای ادامه گفتگو با مصطفی رشیدی. مصطفی چیز نکته میخواستی بگی؟ بله ببین محمد، همونجوری که گفتم تهران با توجه به اینکه جمهوری اسلامی در همه جاش رخنه داره، واقعا نمیشه با اطمینان گفت که در کدوم محل مردم امن هستن. الان خیابون هاشمی رو زدن. خیابون هاشمی که بوستان ولایت داخل جنوب تهران هم مورد انفجار اینا هستن. ببینید خیابون هاشمی، بذار من یه نکته رو بگم. این محدوده
منطقه 10 و 9 متراکم ترین مناطق کشور تهران به لحاظ جمعیتی هستند، یعنی بیشترین تراکم جمعیت در این محدوده است که البته بخش زیادی از این منطقه ای است که اصلا تأسیسات نظامی نیست، فقط خونه‌های مردم حالا طبقه پایین و فقیر هستند و بعضی از نقاط مثل لبه‌ها وقتی اونجایی که به سمت از کجا بگم از سمت شمال یک اتوبان میاد به پایین، اتوبان یادگار، اونجا حول و حوش اتوبان یادگار مردم باید از اونجا دور بشن. جایی که مترو ساخته شده در قالب مترو زاغه‌های ایجاد شده که احتمالاً مهمات در اونجا هست. مردم از لبه‌های اتوبان یادگار در پایین‌تر از خیابان آزادی باید فاصله بگیرن. همونجوری که گفتم بلوار کشاورز زده شد چون خیابون‌های حول و حوشش کلاً نیروهای حکومتی در اونجا مستقر هستن. یک جایی که هنوز بهش حمله نشده ولی حمله خواهد شد که البته به ضلع جنوبیش حمله شده، سهروردی. ببینید محدوده سهروردی و محدوده مسلح تهران که قطعا بهش حمله خواهد شد و محدوده عباس آباد و تخت طاووس، اینا رو دقت بکنن مردم، چون استانداری تهران در اونجاست، وزارت راه و شهرسازی در اونجاست، سازمان راهن در اونجاست، چند تا از مراکز جمهوری اسلامی مثل بخش معاونت حقوقی قوه قضاییه در محدوده ضلع شمال شرق کرج ونک هست و در اون محدوده. بعد در ضلع شمال غرب ونک هم بعضی از ساختمان‌های دولتی اونجا، مردم از اونجا تا میتونن فاصله بگیرن. اینها مناطق بسیار ناامنه که قطعا اهدافی هستن که اسرائیل به اونها حمله خواهد کرد. حول و حوش اتوبان مدرس، موسوم به مدرس، پارک آب آتش حول و حوشش، نه خود پارک، مخصوصا وقتی به سمت جنوب پارک می‌بینیم سازهای جدید که منتهی میشه به ساختمان‌های دولتی، به هیچ وجه به اونجا مراجعه نکنن، به هیچ وجه اونجا رو فضای آزاد امن قلمداد نکنن. اونجا بسیار خطرناکه. اگر هم بخوان برن باید برن به ضلع روبروش، یعنی پارک طالقانی که در اون سمت اتوبان مدرس است، نه پارک آب آتش که بسیار جای خطرناکی است، حتی بعضی از سازها شاید مورد هدف قرار گرفته بشه. فرودگاه پیام رو زدم. فرودگاه پیام دقیقاً فرودگاهی که محل تردد امنیتی ها و پروژه های امنیتی و وقتی که یکی رو از خارج از کشور میدوزن هوایی میخوان بیارن، در فرودگاه پیام اونو پیاده میکنن و الان اسرائیل فرودگاه پیام رو مورد هدف قرار داده. چرا؟ چون فرودگاه پیام یکی از نقاطی خواهد بود که احتمالاً در لحظات آخر مقامات جمهوری اسلامی بخوان از اونجا فرار کنن، چون مهرآباد داره از کار میفته و در ساعات آینده مهرآباد پرواز ناپذیر خواهد بود. و فرودگاه خمینی ملعون هم که به هر حال چون کاملا در دسترس و دید اسرائیل است و جمعیت قابل توجهی در اون محدوده نیست، مقامات جمهوری اسلامی جرئت ندارن از اونجا فرار کنن. یه نکته دیگه که خیلی قابل اهمیته، شما وقتی از منطقه 20 و خارج میشید، وقتی که از اتوبان آزادگان عبور میکنید و در مسیری میفتید که حرم خمینی ملعون در اونجا قرار داره، از اونجا تراکم مراکز نظامی و امنیتی شروع میشه، از همون بازداشتگاه و جنایت خونه های معروفی که در کریزک هست تا خود سایت های نظامی فشافویی که ضد هوایی هستند. مردم به هیچ وجه اون مناطق اطراف اونا رو برای اتراق انتخاب نکنن و در دست راست جاده هم دقیقا مقابل با همون فشافویه، اونجا بخش زیادی از مراکز دولتی و مراکز سری سپاه در اون محدوده هم قرار دارن. تا شما از فرودگاه خمینی ملعون عبور نکنید منطقه امن شما نیست. از اونجا که عبور کنید، وقتی که یک دره هست، یک دره خشکی، از اونجا بعد از فرودگاه عبور کردین، اونجا شما تازه وارد منطقه امن میشید. یعنی اگر در این محدوده بودین سریعا اون محدوده رو ترک بکنید و ازش فاصله بگیرید. محدوده جنوب تهران به هیچ وجه امن نیست. جنوب تهران، جنوب غرب تهران، منطقه جنوب شرق تهران، مسیر همون اتوبانی که به سمت خراسان میره، قیامدشت، پاکدشت، مردم ورامین و شریف آباد و قرچک و اینا باید مراقب و آماده حمله اسرائیل باشن، مخصوصا اضلاع شمالی
منطقه قیامدشت و پاکدشت و از جنوب منطقه پردیس و همچنین جاجرود. اینا محدوده هایی که احتمالاً در ساعات آینده مورد هدف قرار خواهد مصطفی گرفت. عذرخواهی میکنم، خبر فوری دقایق پیش گرم دره تهران مجددا مورد حمله قرار گرفت. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه تروریستی اعلام کرده که ساختمان فرماندهی انتظامی تهران هدف حمله قرار گرفته. این وقتی که سازمان فرماندهی انتظامی تهران مورد حمله قرار میگیره یعنی که الان تمام شرایط برای اون کارزار مردمی که شکل گرفته مهیاست. خواست خود را فریاد بزنیم، کارزار خواست خود را فریاد بزنیم. الان همه چیز برای مردم آماده است، مهیاست که ما کف خیابان‌ها بیایم. جمهوری اسلامی دیگه واقعا نمیتونه نیروی سرکوبی کف خیابان‌ها داشته باشه که بخواد خون جوانان وطن رو بریزه. چرا؟ چون ارتش اسرائیل داره لحظه به لحظه خون تروریست‌های جمهوری اسلامی رو میریزه و گزارش‌های متعددی از انفجارهای شدیدی در نقاط مختلف تهران داره مخابره میشه. دقایق پیش بزرگراه همت تهران مسیر شرق به غرب حوالی خروجی پاسداران انفجار مهیبی شکل گرفته. مصطفی سوال ازت بپرسم یا نکته‌ای داری بگی؟ ببینید من 2 تا نقطه دیگرم بگم. ببینید یکی از نقاطی که زدن دقیقاً محدوده خروجیه. اگر غرب به شرق بوده یا شرق به غرب در همت، اونجا دقیقاً ورود به بله اونجا دقیقاً ورود به یه محدوده. شما ببینید وقتی که از همت خارج میشید وارد پاسداران میشید، دوستانی که این ویدیو رو میبینن و تهرانی هستن، وقتی که عبور میکنی از همون ورودی پاسداران، مخصوصاً کوچه های سمت راست خیابون پاسداران، از همون ورودی همت، اونجا بعضی از مراکز مطالعات و تحقیقات سپاه در اونجا قرار داره. از جمله مثلا دفتر اندیشه سازان نور که یک دفتر تروریستی که حمایت میکنه از سیستم امنیتی و اطلاعاتی که در دوران جمهوری افغانستان وجود داشت که نفوذی‌های جمهوری اسلامی رو تربیت میکرد در افغانستان. این رو آمار دقیق میدم. یکی تقاطع رودکی و خیابان آزادی و اونجایی که سازمان حج و زیارت هست به این سمت، اینجا اصلا تردد نشه، خطرناکه. و محدوده دیگه که وجود داره تقاطع مفتح و تختابوس هست، اونجا به شدت خطرناکه. چرا؟ چون اگر اسرائیل تلاش بکنه، من از محتوای سخنگوی نمیدونم دولت اسرائیل متوجه شدم یا وزیر دفاع بود که تلویحاً گفت مردم تلاش کنید فریب تبلیغات جمهوری اسلامی رو نخورید. یکی از مراکزی که همون این پیام رسانای سروش و چند تا چیز دیگه هستن در تقاطع مفتح و تخت‌طاووس قرار داره. سازمان نمیدونم چیه رادیویی و فضای مجازی جمهوری اسلامی اونجا احتمالاً جز اهداف باید باشه و مردم از اونجا فاصله بگیرن. اونجا احتمالاً بمباران خواهد شد، چون یکی از مراکزی که همین سایبریا از اونجا فضای مجازی رو به لجن میکشن. این نکته مد نظر باشه. و اینکه در مورد منطقه 6 که گفتیم کوی دانشگاه و اون محدوده انرژی هستی، ببینید جمهوری اسلامی احتمال داره با فرضای احمقانه خودش بخشی از اورانیوم با غنای بالا رو به امیرآباد منتقل کرده باشه. اصلاً عاقلانه نیست. اصلاً عاقلانه نیست که مردم در محدوده محله همون خیابان بهایی، منطقه جنوب ولفج تا که میره به سمت ونک و امیرآباد شمالی، مردم عاقلانه نیست که در این محدوده بمونن. بسیاری محدود خطرناکه، چون من حدسم برای اینه که بخشی از اورانیوم غنی شده احتمال داره برای حفاظت و ایجاد سپر انسانی به منطقه 6 منتقل شده باشه. اینم جزء تقریبا میتونم بگم خطرناکترین منطقه تهران، همین لکه مرکزی منطقه 6 شهرداری تهرانه. متشکرم. شهرام ممبر شد دقایقی پیش که تشکر میکنم ازش. اگر اسم رو فکر کنم شهرام بود ممبر شد و
بیریک هم مجددا سوپر چت زده، تشکر میکنم. گزارش ها اومده که بیش از 15 منطقه در تهران در ساعت گذشته مورد حمله شدید اسرائیل قرار گرفتند. مصطفی، سوالی که الان ازت دارم اینه که 2 تا کلیدواژه، این سوال رو از نوید هم پرسیدم، 2 تا کلیدواژه در ماه‌های گذشته بین بنیامین نتانیاهو، ترامپ و ولیعهد ایران شاهزاده رضا پهلوی مشترک بوده. اون 2 تا کلیدواژه طلوع و خورشید بوده. ترامپ در سخنان خودش در جایی گفته که طلوع خاورمیانه جدید در دسترس است. ولیعهد ایران در صحبت‌هایی که 1 ماه خورده پیش داشتن گفتن که وقتی که شیر و خورشید دوباره طلوع کند، جهان طلوعی نو از صلح را خواهد دید. و نتانیاهو اسم این عملیات که حمله به تأسیسات نظامی جمهوری اسلامی است که امروز در روز سومش هستیم رو طلوع شیران گذاشته. آیا بین این کلیدواژه‌ها، بین این 3 نفر رمزگان مشترکی وجود داره به همدیگه، به یکدیگر ما میتونیم ارتباطشون بدیم، میتونیم این گونه بگیم که اون فرهنگ ایرانی، اون شیر و خورشید ایرانی دوباره باز خواهد گشت و این استفاده از این کلید واژه‌ها اتفاقی نمیتونه باشه؟ اون اسمم که اشتباه گفتم شیما بوده، اشتباه گفتم شهرام. شیما جان خیلی خوش اومدی. ما بقیه ایرانیان هم میتونن ممبرشیپ بشن روی لینکی که پین کردم در قسمت چت های لایو، میتونید کلیک بکنید. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، یا اینکه این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید. و اگر کسی هم میخواد اسپانسر بشه میتونه داخل اینستاگرام دایرکت بده تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. با حمایت های مالی شماست که مجله ایرانی سینما رکس میتونه تداوم داشته باشه. بیریک هم گفته بود که مصطفی جان این توصیه ها رو داخل شبکه از طریق شبکه ملی من و تو هم به مردم بگو لطفا. اگر امروز بودیم به هر حال نمیدونم دعوت هستی، هنوز با مصطفی صحبت نکردیم. مستقیم مصطفی اومد روی خط، هنوز با بچهای من و تو هم تماسی نداشتم که بدونم امروز مصطفی هستی یا نه. حالا دیگه خودشون میدونن. من پیام شما رو رسوندم. مصطفی جان پاسخ سوال. ببینید این حرفایی که زده میشه البته من نمیخوام، چون الان وقت تنگه و میشه بیشتر توصیه هوشیاری داد تا بریم در مورد نمادنگاری. هر چیزی، ببینید شیر نماد ایرانه و الان همین در زاگرس، در محدوده مرکزی زاگرس، در همین مناطق بختیاری نشین، هنوز بر قبرهای مردگان، بر گورستانشون شیرهای سنگی نصب میشه و از قدیم نماد ایران بوده. و به واسطه اینکه این نمادنگاری در ایران بوده و تأثیر زیادی بر غرب گذاشته، این نمادها، این خورشید، این شیر، اینها طی یک جریان انتقال فرهنگی قبل از مسیحیت و اسلام به تمام غرب هم رفته و حتی در ادبیات ادیان ابراهیمی مثل یهود هم وارد شده. و اینکه عملیاتی که نتانیاهو ترتیب میده با عنوان حالا برخاستن شیرها بود، نمیدونم دقیقاً عنوانش خاطرم نیست، حتی در ادبیات یهودی هم وارد شده. اونها بر اساس یک آیه از تورات این عملیات رو نامگذاری کردن. اما اون چیزی که ما داریم صحبت میکنیم و ایرانی ها دارن صحبت میکنن، مفهوم این نمادها به هیچ وجه مفهومی مذهبی نداره و بیشتر نمادهای ویژه انسان ایرانی هستن، بدور از هر ذهنیت خدایگرایانه. چرا؟ نگاه این که نگاه مبارزه خیر علیه شر که باز زردشتی همون دین زردشتی هم از اون نشأت میگیره و باورش بر اونه. بله اینجا ارتباط پیدا میکنه. چرا؟ اینها ادیان بسیار قدیمی هستند، چون یهود هم یک دین قدیمیه. از اون جا میشه گفت که یهودی‌ها بخش زیادی از میراث ایرانی رو با خودشون به همراه دارن، چه یهودیایی که ایرانی تبار هستن و چه یهودیایی که به دست ایرانی‌ها آزاد شدن و چه این که این جغرافیا زمانی در کلا در اختیار ما بوده تا سواحل شرقی مدیترانه و خود اروپا هم متأثر مستقیم بوده از این ادبیات و این انگاره‌های ایرانی که وجود داشته. اساساً نور، هر جای از نور صحبت میشه نماد ایرانیت و جغرافیای ایران برخواسته و هنوز هم ایرانی‌ها در ناخودآگاه خودشون شاید اطلاع نداشته باشن، ولی بیشترین مردمی که هر جایی میرن علاقه به برافروختن آتش دارن ایرانی‌ها هستن و این نماد همون باور و امید در دل تاریکی‌ها و در اوج ناامیدی باور به روشنایی یک
ویژگی و خصیصه ایرانی است. اگر امیدوارم که این اتفاق نیفته و امیدوارم که خامنه‌ای قبل از اینکه بخواد ایران رو بیش از این ویران بکنه کشته بشه و نابود بشه، ولی از خاکستر این کشورم چون انگاره نور وجود داره باز هم بازسازی خواهد شد. برای همین من همیشه توصیه میکنم، میگم که الان بزرگترین سرمایه و حفاظت از ایران اینه که شما اونجا رو ترک کنید، یا اینکه در مراکز خطر نباشید، برید به محلاتی که امنیت بیشتری داره. حداقل عذر میخوام دقایقی پیش بتونید مصطفی عذر میخوام دقایقی پیش همونجور که مصطفی در صحبتاش داشت میگفت و نقاط مختلفی رو داشت میگفت، دقایقی پیش در بوستان ولایت تهران انفجار در پی حملات اسرائیل انفجار مهیبی در بوستان ولایت تهران رخ داده. فکر کنم یکی از نقاطی بود که اشاره کردی بهش. منطقه فرودگاه قلعه مرغی در مرکز بوستان ولایت، گفتم همین الان چند دقیقه قبل گفتم در مرز مشترک منطقه 17 و 18 و 20 و اون محدوده قرار داره و دقیقاً این محدوده مورد هدف اسرائیل است. معمولاً تو این وضعیت احتمالاً بخشی از لانچرها رو سپاه منتقل کرده که از اونجا شلیک کنه به اسرائیل. برای همین این لانچرها چون متاسفانه جابجا میشن میبرنشون به محدوده‌های مختلف و در صورت ادامه این وضعیت شاید اصلا به محله‌های کاملا امن همین لانچرها رو منتقل کنن در کوچه‌های باریک و بین مناطق مسکونی. این رفتاری که ما از حماس دیدیم و جمهوری اسلامی پدر حماسه. یک چند دقیقه هم من هم مصطفی استراحت میکنیم، چند تا ریمیکس میذارم تا هم مصطفی خبرها رو مانیتور بکنه و هم من خودم یه استراحتی بکنم. 1 ساعت و نیم تو برنامه هستم و خب هیجان که نه اون استرس خیلی بالاست. تک تک شما پاره‌های تن ما هستید، ما هممون یک ملت هستیم. لحظه به لحظه کارزار خاص خود را فریاد بزنیم که برای امروز یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب در سراسر ایران هست، داره گستردگی بیشتری پیدا میکنه. بچه‌ام الان دارم میبینم که بچهای کمیونیتی سینما رکس هم دارن هی مدام میگن ساعت 9 شب خیابان‌ها رو مصادره خواهیم کرد. حتما امشب تک تک ایرانیان خیابان‌ها رو مصادره خواهند کرد و قبل از اینکه بیشتر به کشور عزیزمون ایران آسیبی برسونه، خودمون با انقلاب ملیمون به رهبری شاهزاده رضا پهلوی قدرت رو در دست خواهیم گرفت. ما ملت ایران ملت قدرتمندی هستیم، ملت شجاعی هستیم، ملت قهرمان و قوی هستیم. با توجه به اینکه عذر میخوام مصطفی جانم، من یه نکته، چون یکی از بچه‌ها مدام یه سوال چند بار تکرار کرده، ببینید به اعتقاد من سوالش رو اول سوالش رو بگو. سوال این که در این شرایط نظرتون در مورد سرکوب چیه؟ ببینید از حدوداً 1-2 روز آینده با توجه به حجم حمله‌ای که اسرائیل داره میکنه و اگه تمرکز بیشتری به سمت مراکز سرکوب ببره، مخصوصاً که مرکز فراجا رو زده، در 2 روز آینده به باور من قدرت سرکوب جمهوری اسلامی به 1/10 کاهش پیدا خواهد کرد و از 1-2 روز آینده اگر این حملات ادامه پیدا کنه و به شرط اینکه بازی جنگ روانی رو جمهوری اسلامی نبره، یعنی مردم دیگه نترسن. اگر بعضی از مناطق لانچرها از کار بیفته، بعضی از مناطق تهران به صورت خودکار امن میشن وقتی تمام این لانچرها از محدوده استان تهران حذف بشن و اون موقع جمهوری اسلامی توان سرکوب نداره. من به اعتقادم از 2 روز آینده اگر مردم پا در خیابون تهران بذارن، یعنی به مناطق امن برند، به محلات کمتر آسیب پذیر، بعضی از اون اضافه جمعیت از اون محلات گسترده، یعنی نمیشه همش به بعضی از محلات منتقل بشن، به بیرون از شهر میرن یه عده، ولی تهران چند 10 میلیون جمعیتشه، حدوداً 17 میلیون استان تهرانه. برای همین از 2 روز آینده جمهوری اسلامی شکننده خواهد بود، چه در تهران و چه در اصفهان، و تبریز هم کم کم زمینش فراهم شده و در روزهای آتی تبریز هم همین وضعیت رو خواهد داشت. حالا ببینیم در قبال شیراز چه اتفاقاتی میفته، چون شیراز یکی از مراکز اصلی خیزش مردمی بوده در سالهای گذشته و میتونه باز ادامه پیدا کنه. اما تهران داره با این که داره خسارت‌های متاسفانه وارد میشه در اثر سیاست‌های جنایتکارانه رژیم آخوندی و حکومت اسلامی، اما از 1-2 روز آینده جمهوری اسلامی تقریبا دیگه توان سرکوب نخواهد داشت.
دقایقی پیش خبر فوری منتشر شده که انفجاری در اطراف ساختمان مسلح تهران شکل گرفته. انفجار خیلی مهیبی بوده و به میدان ولیعصر تهران گویا اسرائیل دقایق پیش حمله کرده و موشک‌های اسرائیل اصابت کردن. اونجا یک ریمیکسی گوش می‌کنیم که از صحبت‌های همسر ولیعهد ایران و موسیقی هست که باش ریمیکس شده و اینها که هم من استراحت می‌کنم هم مصطفی استراحت می‌کنن. 3-4 دقیقه دیگه دوباره برنامه رو با مصطفی رشیدی ادامه خواهم داد و ایرانیانی که خارج از کشور هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. تو از مجله تصویری سینماریکس میتونید حمایت مالی بکنید یا اینکه ممبر بشید. لینک ممبر شدن رو پین کردم داخل بخش چت‌های لایو. حمایت‌های مالی شما سبب بقای این مجله ایرانی خواهد بود. مجله ایرانی سینماریکس سرمایه‌گذاری به جز شما نداره و اونم در این وضعیتی که هر لحظه احتمال داره به خاطر مشکلات مالی مجله تصویری سینماریکس تعطیل بشه، چون برنامه‌سازی با کیفیت خوب، با اون کیفیتی که من برنامه‌سازی می‌کنم که به چشم و گوشتون احترام گذاشته باشم، در کنار اینکه کارشناسان و تحلیلگران مشتی و درست و آدم حسابی رو میارم، هزینه بالایی داره و الان تایمیست متاسفانه تایمیست که اون آبونه هایی که باید پرداخت بکنیم که هزینه هاشون هم بالا هست زمانشون داره تموم میشه. در نتیجه حمایت های مالی شما خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. مصطفی نکته مهمیه برگردم بهت. آره نکته مهمی برمیگردم به مصطفی، بعد یک چند دقیقه واقعا بعد استراحت بکنم یه آبی چیزی بنوشم. مصطفی جان بگو شما. فقط در تکمیل اون حرفای قبلی وزیر دفاع اسرائیل گفته سرنوشت تهران مثل سرنوشت بیروته. فقط این رو دیگه در ادامه اون توصیه‌ها باید ببینیم. زنده باد. بریم یک ریمیکسی گوش بکنیم. برمیگردم با مصطفی رشیدی دکترای ژئوپلیتیک ساکن بریتانیا با شما خواهم بود. امروز ایران تشنه آزادی و آبادی است. کسانی می توانند ایران را بسازند که ایران را دوست داشته باشند. این یک اصل مهم و ساده است. کمک به پیروزی انقلاب ملی ایران را تقویت کنید و به معنای کامل کلمه حامی و یاور ملت ایران باشید. امروز مردم ایران به تمام مسائل آگاه هستند. اراده آهنین و شکست ناپذیر داشته باشید. بدانید پشتکار شرط موفقیت است. با انجام فعالیت‌های مفید و مؤثر
به انقلاب ملی ایران و برای پسگیری کشور و دوباره ساختن آن کمک کنید. پاینده ایران. برمیگردم برای گفتگو با مصطفی رشیدی، دکتر ژئوپلیتیک از بریتانیا. بیش از 15 منطقه در تهران در ساعت‌های گذشته مورد حملات شدید اسرائیل قرار گرفته. بنا به گزارش‌ها و تصاویری که داره در سوشال مدیا منتشر میشه و اتاق خبر رسانه ملی من و تو داره به خوبی انعکاس میده، فیلم‌های وحشتناکی از نقاط مختلف تهران داره بازنشر میشه که برای اتاق خبر من و تو بچه‌ها ایرانیان دارن، یعنی خود شما دارید میفرستید به عنوان شهروند خبرنگار. خبرگزاری فرانسه خبر داده که ایران از عراق خواسته مانع از استفاده اسرائیل از حریم هوایی این کشور بشه. عباس عراقچی دقایقی پیش گفته خواستار اقدام کشورهای اسلامی برای مقابله با اسرائیل هستیم. ارتش اسرائیل اعلام کرده که یک پهپاد رو در آسمان اردن سرنگون کرده و اطراف ویدیوهایی در سوشال مدیا الان داره منتشر میشه، داره دست به دست میشه که از فعال شدن آژیر خطر سفارت بریتانیا خبر داده. مصطفی، یکی از جاهایی که گفتی امن سفارت ها بودن، الان داریم میبینیم که سفارت بریتانیا آژیر خطرش فعال شده. و یک نکته دیگه، انفجار شدیدی در محدوده پل سدخندان تهران گزارش داده شده. مصطفی ببینید، خب به صدا در اومدن آژیر سفارت بریتانیا بسیار طبیعیه. هر کشور نرمالی اگر وجود داشت و هر حکومت نرمالی به جای جمهوری اسلامی اگر وجود داشت، طبیعتاً الان سراسر تهران بایستی آژیر جنگ و آژیر خطر به صدا در می اومد. این مشکلیه که جمهوری اسلامی داره وقتی که در نزدیکی و فاصله حتی چند صد متری سفارتخونه ها جایی مورد حمله قرار بگیره، آژیر سفارتخونه ها به صدا در خواهد اومد. همونطور که وقتی خطری متوجه اسرائیل است، یک موشکی از سمت حوثی‌ها شلیک میشه به سمت اسرائیل، بخش زیادی از پهنه سرزمینی اسرائیل آژیرها به صدا در میاد. این نمونه یک حالت نرمال در جنگ است. ما در سالهای 59 تا 67 باز اون موقع یک سری معیارهای انسانی داشتیم که همون موقع وقتی عراق حمله میکرد در هر نقطه آژیر خطر به صدا در می اومد. اما جمهوری اسلامی دقیقاً بعد از این حدود 47 سال و بعد از این که خامنه‌ای بر مسند قدرت نشست، کلاً همه چیز رو انسانیت زدایی کرده و در هر جایی که میخواد مورد حمله قرار بگیره به هیچ هشداری به شهروندان داده نمیشه. برای همینه که الان وقتی در اخبار اعلام میشه که بیاین به متروها برین، اینجا جای سوال و جای شک باقی میذاره. یه مسئله‌ای که اینجا باز میشه بهش اشاره کرد، مراودات و ارتباطاتی که جمهوری اسلامی با به اصطلاح متحدان خودش گرفته که خب نیروهای نیابتی که به قول یکی از مسئولین جمهوری اسلامی تا الان یک تیر هم به نفع جمهوری اسلامی شلیک نکردن، این همه سرمایه ملت ایران رو در اینجا هزینه کردن و درخواست‌های جمهوری اسلامی از پاکستان، چین و روسیه داشته که بهش کمک کنن، اما گویا واکنش اونها این بوده که شما باید تسلیم بشید، یعنی باید مذاکره کنید و مذاکره هم تکلیفش مشخصه. اگر بخوان مذاکره کنن این دفعه کل مسئله هسته‌ای رو باید بدن و امتیازات بسیار گسترده‌ای باید بدن. طبیعتاً
آمریکا خواهد گفت که بازرسایی باید بیان و تمام جغرافیای ایران رو دنبال هر اثری از مسئله هسته‌ای بگردن. این یه وضعیتی که الان اتفاق افتاده و خب همه خامنه‌ای رو جواب کردن. یه اتفاق دیگه‌ای که نگران کننده هست، پروازهای مشکوکیه که از محدوده تهران داره صورت میگیره به سمت استان مازندران و گیلان و از اونجا بعضی از هواپیماهای روسی دارن در این شهرها میشینن. این نشونه اینه که شاید بعضی از بخشی از اورانیوم غنی شده، اون مخازنی که بوده در این هواپیما هم میشه، مخصوصا که هواپیما بزرگ جثه هستن، هواپیمای کوچک نیستن. و یک فرض دیگری بر اینه که احتمالاً بخشی از خانواده‌های رژیم جمهوری اسلامی دارن فرار میکنن. یه وضعیتی که جمهوری اسلامی به رغم اینکه فعلا دستگاه تبلیغاتیش رو سر پا نگه داشته و در فضای مجازی و همه جا دارن همه را متهم میکنن و یک عده هم در این بازی افتادن. من الان یه پست از یاشار سلطانی دیدم که اون هم اومده گفته وطن فروش ها. کدوم وطن فروش؟ چطور جمهوری اسلامی کاری کرده که همه اینا باید در این بازی فریب بخورن، یا اینکه اون نقاب خودشون رو بندازن و ماهیت واقعیشون پدیدار بشه؟ بخوایم یا نخوایم این جنگ داره زیرساخت‌ها رو نابود میکنه. اینکه در این میانه شما بیاید از وطن فروش صحبت کنید، این بسیار جای تعجب اگر نیتتون شخص خامنه‌ای نباشه. کدام یک از اپوزیسیون یا هر کسی که مخالف جمهوری اسلامی هستن، کاری به اپوزیسیون نیست، به مردم عادی، کدوم یک از مردمی که مخالف خامنه‌ای هستن از زمانی که جمهوری اسلامی اومده نقشی در این حکومت داشتن؟ نقشی که فیلتر نشده باشه، این که چند نفر انتخاب کنن بگن حالا شما هم به همینا رأی بدین، اینا نه. یک حکومت توتالیتر، تمامیت خواه، با توجه به این که تمام امورات رو خودش رقم میزنه و تمام اتفاقات رو خودش به وجود میاره و مردم رو اساساً از گردونه تصمیم گیری حذف میکنه، پس مردم هیچ نقشی در مصیبت هایی که به وجود اومده ندارن. این باعث میشه که ما شک کنیم به نیات این افرادی که الان صحبت میکنن و منظورشون هم تقریبا مشخصه چیه. اینی که الان کسی علیه خامنه‌ای داره حرف میزنه، آیا داره علیه ایران صحبت میکنه؟ آیا شخصی که مسبب تمام این جنایت ها بوده، ویرانی سرزمین بوده، تمام منافع ملت ایران رو فدای آرمان قدس و حمایت از نهضت‌های تروریستی به اصطلاح خودشون آزادی بخش کرده، یا زمانی از هلال شیعی صحبت میکرد، محور مقاومت صحبت میکرد، وقتی تمام این واژگان، تمام این تاریخچه، تمام این گزارا رو کنار هم میچینیم، آدم‌هایی که نه مردم عادی، که مردم عادی در شرایط فشار هستن، شاید حالا در یک کشاکشی قرار بگیرن و دچار خطاهایی بشن، یا این که مردم جانشون اولویت داره، حق دارن مردم هر چیزی میگن. یعنی مردم عادی رو به هیچ وجه نباید هیچ وقت متهم کرد، مخصوصا در شرایط جنگی. اما کسانی که قلم به دستن و مطالعه داشتن و در جای گرم و نرم نشستن، وقتی از خیانت صحبت میکنن و خودشون میدونن که عامل این خیانت و این جنایت در حق مردم ایران کی بوده و کیا بودن و چه سیستمی بوده و چقدر هزینه تحمیل کردن، اون موقع مشخص میشه که این افراد قلم به دست اتفاقا اشتباه نمیکنن. اینها کسانی بودن که الان نقابشون داره میفته. بالاخره هر کدوم از اینا در جریان یک اتفاقی این نقاب از صورتشون میفته. این یه وضعیتی که متاسفانه اینها دارن به کارزار فریبکاری جمهوری اسلامی اضافه میشن. شما اگر شهامت دارید اشکال نداره، در راه وطنت بیا مستقیما به خامنه‌ای حمله بکن. من بعضی از شخصیت‌ها رو دیدم که حالا در داخل هستن، شاید من به شخص مخالفشون باشم یا هر کسی مخالفشون باشه از یه جریانی که موسوم به ملی‌گرا، در اون سمت اون افراد من دیدم پست هایی گذاشتن در داخل ایران هم هستن، شاید جمهوری اسلامی به شدت هم باشون برخورد کرده، درخواست کردن از اینکه آقای خامنه‌ای بیا و یک تسلیم شو و وارد مذاکرات شو، بلافاصله شما همتون هیئت دولت و حکومتتون استعفا بدین و بذارین مردم به روند دموکراتیک خودشون انتخاب کنن. شما شکست خورده اید. من نمیخوام بگم کی این حرفو زده،
دوستان شاید بعضی خونده باشن، ولی این یک موضع مناسبه. وقتی که در داخل هستی میتونی موضع رو بگیری، وقتی که تأکید بکنی که شما مسبب این جنایت بودین، شما مسبب این بودین که مردم ایران الان در این وضعیت قرار بگیرن. یکی از دوستان باز در کامنت ها اومده سوال پرسیده خب با این شرایط شما میگین هیچ نقطه از ایران امن نیست. ببینید کلان شهرها با توجه به اینکه سیستم تمرکزگرای ایدئولوژیک جمهوری اسلامی تمام نهادهای دولتی، اقتصادی، همه چیز رو متمرکز کرده و در 2-3 نقطه شهری، از اون سمت هم شدت آسیب پذیریش بالاست و تمام این نهادها چون متمرکز شده در تهران و بخشیشون در اصفهان و تبریز، طبیعتا این پهناهای جمعیتی، پهناهای شهری نقاط امنی نیستن. عقل سلیم میگی که تا کیلومترها باید از اینا فاصله بگیری در شرایط یک بحران فزاینده. برای همین در صورتی که من بعضی از نقاط رو گفتم، استان زنجان بسیاری از مناطقش امن، بعضی از مناطق استان مازندران برای تهران، استانهای کوهپایه‌های شرقی زاگرس برای اسفهانیا امن، برای بوشهر که از منطقه جنوب میان. اما مسئله‌ای که وجود داره بعضی از محلات شهرها، من مثال زدم، اگر از لبه‌های تهدیدات مثل همون خیابون هاشمی، از همون خیابون یادگار اینا فاصله بگیرید، مناطق متراکم جمعیتی که معمولاً بضاعت آنچنانی ندارن، دانشمندای جمهوری اسلامی هم که چون حقوقاشون خوبه اونجا تشریف ندارن، اونجا معمولاً مورد هدف قرار نخواهد گرفت. اون محلات اتفاقاً به واسطه تراکم بالای جمعیت محلی هستن که میتونن انقلاب مردم را در ادامه جنگ کلید بزنن. مناطق بسیار پر جمعیت و با تراکم بسیار کم مراکز نظامی و امنیتی در این محله ها. پس مشخصه بخش زیادی از جغرافیای شهرهای بزرگ متاسفانه با اون روشی که تروریست های محور شرارت یا به قول خودشون محور مقاومت دارن، خیلی از جاها رو به عنوان سپر انسانی از قبل تهویه کردن. بعدن متروی تهران شما خواهید دید وقتی جمهوری اسلامی سقوط بکند که حرفای ما چجوری درسته که در متروی تهران جمهوری اسلامی چه کارها کرده. مصطفی عذر میخوام، دقایقی پیش خبرگزاری ها اعلام کردند که 4 نفر از نیروهای سپاه پاسداران جمهوری اسلامی در خراسان جنوبی در حملات اسرائیل کشته شدند. گزارش های شدیدی در منطقه جماران تهران حکایت شده و آژیر خطر در تل‌آویو به صدا در اومده. ارتش اسرائیل اعلام کرده که موشک‌های از ایران به سمت اسرائیل شلیک شده. رهبر حوثی‌ها گفته که کنار جمهوری اسلامی می‌ایستیم و در تل‌آویو و اورشلیم در پی حملات موشکی آژیر خطر به صدا در اومده. اورشلیم هم کمتر از 1 دقیقه پیش آژیر خطر به صدا در اومده. در این فاصله بریک هم مجددا سوپر چت زد، تشکر میکنم ازش. نوشته که همه باید تلاش کنیم که با هوشیاری نذاریم رژیم روایت خود را با مظلوم نمایی پشت نام ایران و این پشت ایران قایم بکنه. ما در روزهای پیش رو در روزهای پیش رو به خود متوجه نشدم، یکم فکر کنم بعد تایپ کرد و این نتونستم بخونم یا اینکه خیلی ریزه که چشم جانم. یک خبری که هست الان، باز جمهوری اسلامی یک حملات گسترده موشکی به اسرائیل آغاز کرد. آره همین رو داشتم میگفتم، هم که داخل تل‌آویو و صدامو نداری میگه تو؟ بله. آها داشتم همین رو میخوندم که داخل اورشلیم و تل‌آویو از آژیر خطر به صدا در اومده. بعد همین رو اتفاقا داشتم میخوندم. ساناز نوری هم ممبر مجله تصویری سینما رکس شد. ساناز جان متشکرم از اینکه ممبر شدی. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن روی لینکی که در قسمت چت لایو پین کردم میتونن کلیک بکنن و ممبر بشن، یا اینکه مثل بریک و دیگر ایرانیانی که خارج از کشور هستید میتونید سوپر چت و تانکس بزنید و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنید. اگر میخواهید که این رسانه ایرانی تداوم داشته باشه و بقا داشته باشه، با حمایت‌های مالی خودتون میتونید این کار رو انجام بدید. اگر میخواهید که اسپانسر مجله تصویری سینما رکس بشید، میتونید داخل اینستاگرام دایرکت بدید تا مشخصات پیپال بهتون بدم، یا اینکه میتونید سوپر چت بزنید و حمایت‌های مالیتون رو داشته باشید. مصطفی نکته‌ای داری بگی یا اینکه یه استراحتی می‌خوای بکنی؟ منم یه تماسی با نوید بگیرم ببینم که وضعیت داخل تل‌آویو چگونه است، آیا میتونه بیاد روی خط یه گزارشی بده یا نه؟ بله دیگه حرفی فعلا نیست.
اوکی، یه موسیقی گوش بکنید و من تماس بگیرم با نوید ببینم که نوید وضعیت رو چگونه گزارش میده. آیا میتونه حداقل صوتی یا طوری دیگه. حسین سفری هم الان سوپر چت زد که مجددا تشکر میکنم. یک ریمیکسی واسهتون میذارم گوش کنید. برمیگردم با مصطفی رشیدی هستم. چی گفتم اصلا؟ انقدر لحظه به لحظه خبرها داره میاد تا از همه طرفداران واسم بچه‌ها خبر میفرستن که واقعا نمیدونم. ما به شما نوید و وعده تمدن بزرگ با جزئیاتش به شما میدیم و دیگران فکر میکنم که به شما وعده وحشت بزرگ بدن، باز مقایسهش با ملت ایران. ما به شما نوید و وعده تمدن بزرگ با جزئیاتش به شما میدیم و دیگران فکر میکنم که به شما وعده وحشت بزرگ بدن، باز مقایسهش با ملت ایران. برمیگردم به ادامه برنامه. مصطفی اگر صدات رو میوت کنی ممنون میشم، چون نوید تصویری الان نمیتونه داخل برنامه حضور داشته باشه. نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل تا دقایقی تا ثانیه‌های دیگه روی خط به صورت صوتی روی خط با ما خواهد بود. نوید روی خط اومد. نوید قبل از اینکه شروع کنم با صحبت کردن، رسانه‌های ایران خبر دادن که موشک‌های بالستیک از سراسر کشور به سمت اسرائیل شلیک شده. کانال 12 اسرائیل به نقل از یک مقام ارشد امنیتی نوشته که جمهوری اسلامی تصمیم گرفته واکنش به حملات اسرائیل را تشدید بکنه و آژیرهای حمله هوایی در اورشلیم و تل آویو گویا به صدا در اومده. نوید نظر، دیدگاه و چه اطلاعاتی داری؟ میشنوم صداتو. فعلا تو پناهگاه نشستی محمد جان، خبر خاصی نیست. حالا شاید خبر تازه این باشه که اگه تا الان فقط شباد حمله می‌کردن، الان ظاهرا روزم بهش اضافه کردن. بسیار خب، ما برای ما یعنی فرقی نمی‌کنه. خب من همون محل کار خودم هستم، تو دفتر خودم، همون پناهگاه خونه است، نشستم دارم کار میکنم. بچه‌ها و ارتش بودم، الان چسبیدم به گوشی‌های تلویزیون، گوشی‌های تلفن و ملال نیست غیر از دوری شما قربان. فدای قد و بالای شما و ارتش بود با همدیگه بشم. من جونم واسط بگه که نوید، این که روزها هم حمله میکنن، خب قاعدتا شبا حمله میکردن به خاطر اون بحث عدم اینکه رهگیری موشک‌ها و فلان. فکر می‌کنی چرا جمهوری اسلامی الان روزها هم داره این کار رو میکنه؟ صرفا چون در گزارش هایی که در یک ساعت گذشته منتشر شده بیش از 15 منطقه در تهران رو اسرائیل مورد حمله های شدید قرار داده. عملا آسمان تهران الان مملو از دود. اون دود به خاطر آلودگی هوا نیست، به خاطر انفجارهایی است که ارتش اسرائیل رقم زده اونجا و جمهوری اسلامی که الان چون مسئول پوزیدم برگشته بود گفته بود که تشدید میکنیم حملات رو. و الان تحلیل نظر و دیدگاهت؟ محمد جان، این که روز
خب جنگ دیگه، احتمال هر حماقتی از سوی حکومت اسلامی وجود داره. و اینکه الان اسرائیل دیگه داره تو روز روشن اهدافو میزنه بدون نگرانی از پدافند هوایی که دیگه نیست. حالا من نمیدونم کسانی که تو ایران هستن، تهران هستن، اگه در جای امنی قرار دارن و میتونن با آسون نگاه بکنن، شاید هواپیمایی اسرائیل هم بتونن نگاه بکنن، چون الان دیگه اسرائیل، ارتش اسرائیل، نیروی هوایی اسرائیل هیچ نگرانی از اینکه هواپیما مورد آسیب قرار بگیرن نداره. همونطور که خب نتانیاهو قبلا قول داده بود آسمان تهران بازه و حالا خودت هم خبر دادی که ظاهرا خراسان جنوبی چند تا، این میتونه به معنای این باشه که ظاهرا اون کریدور هوایی به طرف شرق ایران هم داره آروم آروم باز میشه. زنده باد. صدای نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل، زنده از تل‌آویو بود. تا دقایق دیگر برنامه رو ادامه میدم. نوید، احتمال داره باز هم در طول روز یا ساعت‌های آینده باز هم مزاحمت بشم، حالا چه صوتی چه تصویری. مجله تصویری سینماریکس مال خودت و ارتش بود هست، اصلا کل مجله مال ارتش بود هست. هستم محمد جان. یک نکته، من تصویری نیومدم به خاطر اینکه شما صداتون هم واسه ما قشنگه ها توبیان. قربان تو. نه، من از همه اومدم، با زیرپیرن نشستم. من معمولا عادت دارم با زیرپیرن، البته اگر کسانی دوست داشته باشن که اندام نه آقا قربون آقای توبیان، آقا توبیان قربون قد و بالای شما بشم. سلام ارتش بود رو برسونید. روی خط هستم، میرسم خدمتتون در طول روز. موفق و پیروز باشید. نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو زنده روی خط برنامه بود. در بخش اول برنامه با نوید تصویری صحبت کردم که کسانی که از ابتدای برنامه رو دیدند خب صحبت ها و تحلیل های نوید رو شنیدن. قاعدتا کسایی هم که حالا دیرتر به ما جوین شدن باز هم در طول روز نوید رو خواهیم داشت. با مصطفی رشیدی هستم تا حدودا نیم ساعت 40 دقیقه دیگه که جلال احسانی راد به ما اضافه بشه و برنامه رو قطع نمی‌کنم. لحظات خیلی لحظات خطرناکی است. به توصیه‌هایی که مصطفی کرد پیشنهاد می‌کنم که اهمیت بدید. متروها اون گونه که جمهوری اسلامی گفته که به عنوان پناهگاه میتونید استفاده کنید یا مساجد، اصلا قابل اطمینان نیستن. اینجاها میتونن از شماها به عنوان سپر انسانی استفاده بکنن. جمهوری اسلامی حکومت کثافت، دیکتاتور و نجسی است که برای بقای خودش هر کاری میکنه. آدم‌های جمهوری اسلامی دارید میبینید که در 24 ساعت گذشته چگونه در رسانه‌های فارسی زبان سعودی یا اینکه در سوشال مدیا دارن نمیدونم یه طورایی صحبت میکنن آقا یارو آدم جمهوری اسلامیه، خواهان بقای جمهوری اسلامی، نامه خطاب به خامنه‌ای نوشته که نمیدونم بیا استعفا بده و نمیدونم فلان چیز رو بپذیره. و یارو دیکتاتور، تو هم یکی مثل میخواد این میخواد بری میخوای مجتبی رو بیاری یا میخوای فایز هاشمی رو بیاری. از این خبرا نیست. ملت تکلیف رو مشخص کردن. کارزار خواست خود را فریاد بزنیم که برای امشب یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب در سراسر ایران هست داره گستردگی زیادی پیدا میکنه. در متن این کارزار نوشته شده ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم، خواست خود را فریاد بزنیم. یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را فریاد خواهیم زد. با توجه به اینکه در ساعت‌های گذشته ارتش اسرائیل مکان‌های یعنی اون ساختمان‌های فرماندهی نیروی انتظامی تهران رو زده، عملاً دیگه جمهوری اسلامی در تهران هیچ قدرت سرکوبی نمیتونه داشته باشه. در نتیجه فضا خیلی مناسب و مساعد برای تک تک ما ایرانیان که به خیابان‌ها بیایم، خیابان‌ها رو از آن خود کنیم. همونطور که شاهزاده رضا پهلوی دیروز در پیامی که منتشر کردند و گفتند که آقا نیروهای مسلح آنهایی که در گروه نظام ندارن به مردم بپیوندن، این حکومت تمام شده است. با توجه به اتفاقاتی که در این 3 روز افتاده، با توجه به جنگی که شکل گرفته و لحظه به لحظه شدت بیشتری داره پیدا میکنه، انقلاب ملی ما ایرانیان در ساعت‌ها یا روزهای آینده بدون تردید رقم خواهد خورد. در همین مجله ایرانی سینماریکس به شما خواهم گفت که انقلاب ما پیروز شد. بهتون قول میدم ملت شما خیلی قوی هستید، خیلی قشنگ هستید، خیلی محکم هستید. اتحاد من و تو ایرانی در برابر قدرت نابود، قدرتی که نه در برابر اون دیکتاتوری نابود شده جمهوری اسلامی هیچ هست.
متین سوپر چت زد. تشکر میکنم از متین. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن میتونن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنن. حمایت های شما سبب بقای این رسانه ایرانی خواهد شد، این مجله ایرانی خواهد شد. من تلاش میکنم به چشم و گوش شما احترام بذارم، در برنامه سازی خبرها رو لحظه به لحظه واسهتون بگم، تحلیلگران و کارشناسان ملیگرا و پادشاهی خواه رو از اقصا نقاط جهان در برنامه ها بیارم و خیلی هم وسواس دارم در دعوت کردن مهمان ها، مخصوصا در این روزهایی که هستیم. شما هم به عنوان سرمایه گذاران این مجله تصویری ایرانی میتونید که لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت بزنید، یا اینکه روی لینکی که گذاشته شده کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. یک ریمیکس ارزشی سوز همچین میذارم واسهتون. بچهای کامیونیتی سینما رکس هم دمتون گرم که خیلی محکم هستید، دارید کار میکنید، چه بچه‌ای که بیرون از ایران هستن چه بچه‌ای که داخل ایران هستند، جواب ارزشی ها رو میدید. واقعا عشق میکنم که مخاطبین چون شما دارن بریم یک ریمیکسی گوش بدیم، یک استراحتی من و مصطفی بکنیم، خبرها هم مانیتور بکنیم، برمیگردم باهاتون هستم. من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. به این خاطر که میبینم ارزشی ها خیلی زیاد هستند و همچین دارن میسوزند. به قول معروف اون چیزه بود میگفت که چی جر بخور نمیش هر چیزی بود میگفت که یه چیزی بود یادم رفته. این ریمیکس ارزشی سوز رو یه بار دیگه میذارم که همچین نشیمنگایی که نمونده واسهشون، همون چیزا نموندهشون یه دور دیگه هم بسوزه. کامیونیتی سینما رکس بیایید بالا با اینا ببینم چه میکنید. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم آقا. برنامه زدن، برنامه شهر. رفتم دیدم بله یه سالونی مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم. غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت، آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد. این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغ‌ها رو خاموش کرد. من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. بدانید آگاه باشید شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید.
موشک‌های جاوید شاه داخل چت لایو بیاد بالا که جاوید شاه فرهنگ ماست، ملا میره ایران رهاست. باز میگردم برای ادامه برنامه. خبرهای فوری که منتشر شده، برخی از رسانه‌های اسرائیل خبر دادن که موشک‌های ایران برای حمله به نیروگاه‌ها و خانه نتانیاهو شلیک شدن، در قیصریه هدف گرفته و خانه نتانیاهو در قیصریه هدف قرار گرفته. حالا بعد ببینیم که اتفاقی هم میفته، میتونن هم چیکاری بکنن، اونا نیتشو داشته باشن تا اینکه بخوان به سرانجام برسونن یا نه. خیلی فاصله و فرق است. رسانه‌های اسرائیلی برای اولین بار حملات جمهوری اسلامی در روشنای روز انجام شد. همون صحبتی که نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل به صورت زنده دقایقی پیش از تل‌آویو گزارش داد و گفت رسانه‌های اسرائیلی این نکته رو گفتن و نخست وزیر عراق هم جلسه فوق‌العاده شورای امنیت رو برگزار کرده. برم اتاق خبر من و تو ببینم اتاق خبر من و تو چه گزارش‌هایی کار کرده. شلیک گسترده موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی به سوی اسرائیل رو اتاق خبر من و تو انعکاس داده. انتشار انفجارهای شدید در منطقه سیدخندان تهران رو اتاق خبر من و تو گزارش داده و مسعود پوزیده گفته پاسخ بعدی شدیدتر و قاطع‌تر خواهد بود. شما رو تنبکشون هم نمیتونید بزنید آقای پوزیده. و جمهوری اسلامی در پی حملات سنگین موشکی و هوایی اسرائیل به تاسیسات نظامی و امنیتی در تهران و کرمانشاه و دیگر مناطق ایران منابع محلی را از ممنوعیت کامل تصویربرداری و انتشار هر گونه تصویر از محل تخریب منع کرده و گفته اجازه ندارید. جمهوری اسلامی در ساعت‌های گذشته اون بازی روانی خودش رو شروع کرده، همونجور که در توییت سعیدجان قاسمی نژاد که نوشته بود سیستم پدافند جمهوری اسلامی فعلا آسمان را رها کرده و تمام تمرکزش روی شبکه‌های اجتماعی و جنگ روانی است. جنگ روانی رو شروع کرده. مصطفی اگر نکته‌ای داری بیام سراغ تو. میرم بریتانیا با مصطفی صحبت میکنم، حدوداً یک 25 دقیقه با مصطفی هستم و بعد با مصطفی خداحافظی میکنم. به کانادا میرم با جلال احسانی راد. برنامه رو ادامه خواهم داد و در طول روز با مصطفی رشیدی و نوید توبیان، مصطفی رشیدی در بریتانیا و نوید توبیان در تل‌آویو خواهم بود. مصطفی میشنوم. مصطفی صدات میوت، اگر صداتو از میوت در بیاری ممنون میشم. آره محمد، یکی از دوستان دیدم که الان توی اینستاگرام منم تگ کرده، به بخشی از همین گفتگوهای ما رو برش زده اونجا گذاشته. این قسمت ها رو میشه برش زد و اونجوری نشر داد. یعنی راهش اینه، این نیست که ما لیست کنیم، مگر اینکه کسی باشه، اگر کسی تخصص داره تو حوزه نقشه که میتونه به لحاظ چجوری بگم تکنیکال بیاد کمک بکنه، بیاد و میتونیم مناطقی که روی نقشه تهران هستن، مناطق ناامن رو برای مردم با رنگ قرمز و زرد نشون بدیم و مناطقی که امن هستن هم نشون بدیم. این یه راهشه و یکی هم این که این گفتگوها تیکه تیکه منتشر بشه. مسئله‌ای که وجود داره، ببینید اگر یکی از جایگاه، اون جایی که سکونتگاه بود، هر چیزی مربوط به نتانیاهو مورد هدف قرار گرفته،
شما در یکی دو روز آینده هر جایی که احتمال داره مسیری باشه که خامنه‌ای از اونجا تردد کرده باشن، اونجا رو با خاک یکسان میکنن و باید منتظر یک اتفاقی که در بیروت افتاد که البته ضمنی ارتش اسرائیل گفته تهران به بیروت تبدیل خواهد شد. منظورش اینه که میدونید که بیروت یه محدوده همون زایعه، اونجا بیشتر آسیب دید، ولی نصرالله و خیلی از اون مفتخورایی که دور و برش بودن اونجا زیر زمین دفن شدن و این سرنوشت اصلا بعید نیست و بسیار نزدیک هست به واقعیت در قبال خامنه‌ای اگر این کار رو در قبال نتانیاهو هم کردن. یک و دو، متاسفانه اتفاقی که افتاده الان میادین نفتی اهواز مورد حمله قرار گرفتن. خب به هر حال زیرساختایی که متعلق به مردم ایرانن. من میخوام از بین این قضیه یک نکته رو اشاره بکنم. ببینید، اگر جمهوری اسلامی موفق بشه بخش‌هایی از اسرائیل رو بزنه و خسارت وارد کنه و اصلا چند تا بندر رو از کار بندازه، اسرائیل کشوری است که با همه دنیا روابط آزاد داره و سرمایه‌گذاری سریعا اونو جبران میکنه، هرچند به هر حال هزینه هست. اما اگر این جنگ به پایان هم برسد و جمهوری اسلامی 1% بماند، چون یک کشوریه که بعد از جنگ هم در تحریم‌های فلج کننده فرو خواهد رفت، چون تهدید هسته‌ای و موشکیش رو اسرائیل از بین خواهد برد و اون موقع ما به سرنوشت کره شمالی دچار خواهیم شد. اونهایی که الان رگ گردنشون باد کرده وطن، اون هم وطن از نوع خامنه‌ای، همون وطنی که خمینی اون موقع به دروغ تعریف میکرد در حین جنگ، ببینید دقیقاً اون حالت میتونه از 1000 تا جنگ برای ما بدتر باشه. اونهایی که سایبری نیستن ولی دارن اونجا توجه میکنن، دارن به عقل سلیم رجوعشون میدم که اگر جمهوری اسلامی 1% بماند، که من چشمم آب نمیخوره، تحت تحریم های شدید قرار خواهد گرفت، مکانیزم ماشم به زودی فعال خواهد شد و ما میمونیم زیر ساختای ویران. حتی مثل دهه 60 نفت و گاز هم گیر کسی نمیاد و چون سرمایه گذاری هم در یک کشور تحت تحریم امکان پذیر نیست، یک وضعیت آخر زمانی در این کشور اتفاق خواهد افتاد. از همین لحظه اگر کسی واقعا به دنبال ایرانه و علاقه‌مند به ایرانه، تنها راه رفتن خامنه‌ای، چون با این خسارت ها باید یک سیستمی در ایران حاکم باشه که تحت تحریم و محدودیت نباشه، که بتونه این حجم از خرابی‌های 47 ساله و این خرابی‌هایی که الان داره به بار میاد رو جبران بکنه. فراموش نکنیم جمهوری اسلامی تا همین الان هم در مراکز نفتی و گازی دچار بحران شده بود و نمیتوانست خیلی از بهره برداری رو انجام بده، که یکی از مشکلات جمهوری اسلامی این بود که نمیتونست نفت زیاد ذخیره کنه، نمیتونست استخراج بکنه، خیلی از پالایشگاه داشت تعطیل میشد. حالا این جمهوری اسلامی فلج شده، میخواد بمونه که مثلا شما رو به سعادت برسونه. عقل سلیم میگه که این تبلیغاتی که داره میشه کلا دستگاه جمهوری اسلامی، اینا اگه فردا حقوقشون تموم بشه، همین طول سگای خامنه‌ای که در فضای مجازی دارن تبلیغ میکنن و دارن کامنت همینجا هم میذارن و همه جا هستن، اینها فردا حقوقشون تموم بشه خودشون اولین نفر هستن که فوش به خامنه‌ای میدن. اینها یک آدمای پولکی هستن. فراموش نکنیم 10 نفر و صدها و هزاران تا آدم رو سر به نیست کردن از جوانان ایران به جرم جاسوسی برای اسرائیل و دیدیم که اسرائیل خانه امنش در دل سپاه بود. کسانی که برای جمهوری اسلامی کار میکنن فقط اون کسی که بهشون پول میده عوض بشه، دقیقاً مثل همون فاحشگان سیاسی امنیتی هستن که توسط هر کسی خریداری میشن. همین الان اسرائیل اینا رو پیدا کنه، $1 اضافه بریزه به حساب اینا، فردا پرچم اسرائیل رو میذارن. اینجا مشخص میشه که وطن و وطن پرستی عیارش چیه. با این وضعیتی که زمین سوخته جمهوری اسلامی داره به ما تحویل میده، نباید بذاریم بمونه. ادامه جمهوری اسلامی در پسا این جنگ اگر کاری نکنیم و اگر 1% بماند، یعنی اینکه ایران به دوره فتحعلی شاه قاجار برگشته. این رو بدونیم، فتحعلی شاه قاجاری که در قرن 21 تصورش کنید. در همین که داری صحبت میکنی، یکی از ارزشی‌ها داخل چت هست که نوشته که گفته که از ناموس هم دفاع میکنم. توی قرار بود از ناموس، اگر اولا که ناموس یه واژه خیلی کریه و کثیفی است
و اصلا یه واژه منسوخ شده است. بعد اگر قرار بود از ناموس، حالا فرض میگیریم که اصلا ناموس و ناموس پرستی و اینها هم اصلا اهمیت داشته باشه و در جهان امروز که ناموس تعریفی نداره، زمانی که جوانان وطنمون رو کف خیابان‌ها داشتن میزدند، اونها ناموست نبودن، نیکا شاکرمی و اینا ناموست نبودن که از اونها بخوای دفاع بکنیم. و بچهای کمیونیتی سینما رکس هم که میبینم خیلی خوب از پس این ارزشی ها دارید برمیایید و دمتون گرم، قشنگ حلشون بکنید. مصطفی حدوداً یک 15 دقیقه دیگه با تو هستم و بعد با مصطفی خداحافظی میکنم، میرم کانادا با جلال احسانی راد صحبت میکنم، ولی در طول روز باز با مصطفی باز خواهم گشت. و مصطفی صحبت ببینید در مورد سایبری در راستای صحبتات یک دور دیگه اگر اون توصیهات هم بگی، من هم ملت شدیداً ممنون میشیم. ببینید فقط من این نکته رو بگم، پاسخ به این افراد این هست که هر کسی شعار چیزی رو میده که فاقد اونه و اینها دقیقاً همون وقتی از این واژگان استفاده میکنن که الان دیگه جایگاهی نداره، دقیقاً خودشون فاقد این مسئله هستن. شما همونی که داری مینویسی، شما یک چجوری بگم قلم به مزدی و در کف خیابون هم جنایت میکنید. این یک چیزی که البته نمیخواد بهشون بپردازیم، همین روند ادامه پیدا کنه 2 روز دیگه منابع مالی جمهوری اسلامی از بین برن، اینا کلا محو میشن از فضای مجازی. اینو در روزهای آتی خواهیم دید در ادامه این جنگ. در مورد توصیه‌ای که قبلا خب اشاره کردیم، نمیدونم آیا منطقه به منطقه ما باید باز توضیح بدیم یا به چیز دیگری بپردازیم. اما اون چیزی که اهمیت داره، ببینید بالای 60% اقتصاد ایران در نوار مرزی یعنی خطی و نواری هست که از قزوین می رود و تا حدودا انتهای استان تهران یعنی شریف آباد تموم میشه. بیش از 60% اقتصاد ایران به لحاظ صنعتی، غیر از مناطق نفتی و گازی و منظورم نیست، چیزهای دیگه که تولیدی هستن و بیشتر تولیدات مربوط به موشک هم در این منطقه قرار دارن. بخش دیگریش در نوار مرکزی که از قم میکشد تا اصفهان که بیشتر بحث‌های هسته‌ای هستن. طبیعتاً اینا 2 تا خط هستن که کمترین امنیت جانی برای مردم وجود داره، این به صورت کلی. حالا بخوایم در جای دیگه مشاهده بکنیم، ببینید بعضی از شهرها به جایی که نقطه‌ای هستند، مثل خرم‌آباد، پایگاه امام علی، این ذخیره‌گاه موشک‌ها، یا همون جایی که سلامی و باقری سوار ماشین شده بودن، 2 تاشون هم سلامی و حاجی زاده، دقیقاً در همون تونل‌های پادگان امام علی بودن به عنوان شهر موشکی به اصطلاح، که هم اون 2 تا آدم کشته شدن، هم اسرائیل فعلا بخش زیادش رو نابود کرده. محدوده‌های اینجوری مثل خرم‌آباد، مثل کرمانشاه، اینا نقطه‌ای تهدیدن. سایر نقاط کرمانشاه یا خرم‌آباد تهدیدی نیستن. در بعضی از شهرها مثل بوشهر یا همین دسفول در استان خوزستان یا اهواز ما پایگاه‌های شکاری رو داریم و بعضی از پادگان‌های سپاه که لانچر درشون گذاشتن. از هر جایی که موشکی از سمت جمهوری اسلامی تا الان شلیک شده، دیگه اون سمت نرید و مراقب باشید در طول روز، ببینید آیا رفت آمد و تردد مشکوکی به نزدیک خونه‌های شما در شهرستان‌ها هست. شاید لانچرها رو دارن اونجا پنهان میکنن برای شلیک‌های بعدی که احتمالاً هدف باشه. در استان تهران اونجوری که ما میبینیم که 15 تا منطقه دارن مورد هدف قرار میگیرن. بعضی از مناطق مثل منطقه 4 یا منطقه 3 یا منطقه 14، بخش زیادی از این مناطق به چند دلیل: 1، استقرار مراکز هسته‌ای با کارکرد نظامی در لبه‌های شمالی و شرقی منطقه 4، استقرار مراکزی مثل دانشگاه دفاع ملی، بخشی از ستادکل، دانشگاه امام حسین جامع و اون یکی دانشگاه نمیدونم چندین تا دانشگاهن، اینها باز مراکز هدفن. بعد میریم باز مراکز غنیسازی اونجا پراکنده وجود دارن. یک سری پایگاه میایم به سمت افسریه و یک سری خانه‌های سازمانی هستن که در منطقه نیروی هوایی در همون محدوده و روبروش که مربوط به سپاه است. این مناطق تشخیص بر اینه و بهتره که مردم
از این مناطق خارج بشن، چون علاوه بر این چیزایی که گفتم در این مناطق شهرک های نظامی ها هست، مثل شهرک دقایقی که قبلا هم گفتم خونه خود سلیمانی ملعون و محسن رضایی و چند تا از این سران سپاه در همین شهرک دقایقی هست. بعضی از سران سپاه در مینیسیتی یا همون شهرک محلاتی هستند و در انتهای اتوبان ارتش، مخصوصا در ضلع شرقی این اتوبان. در ادامه در پاسداران بعضی از خونه‌های سپاهی ها باز هستند. در نیرو هوایی میان رده هستند. در مینیسیتی بعضا بالا رتبه ولی اکثرا میان رده هستند که کارهای میانی رو انجام میدن. تکنسین های سپاه هستن، اونایی که با موشک کار میکنن. اینا همه هدفهایی هستن که اسرائیل اطلاع داره. اطلاعاتشون به واسطه جاسوس های اسرائیلی که سپاهی هم هستن از یک سمت جمع آوری شده، همون خائنایی که الان دیگران رو دارن به خیانت متهم میکنن. در منطقه شیشه تهران با توجهی که انرژی هسته‌ای اونجاست، شورای عالی فضای مجازی اونجاست. در تخت‌طاووس وقتی میایم مرکز دروغ پراکنی و این رسانه‌ای مثل سروش و این اپلیکیشن هاشون اونجا طراحی میشه و نظارت علیه مردمه که مردمو به واسطه همون میکشونن به دستگاه امنیتی. اونجاست، اونجا احتمالاً مورد هدف قرار میگیره. تقاطع مفتح و تخت‌طاووس محدود. بعضی از مناطق هم لبه های این مناطق خطرناکن که میشه منطقه زرد در نظر گرفت، مثل منطقه عباس آباد که استانداری هست، وزارت راه و شهرسازی هست، اون سازمان راهن کشوری هست. اینها هم خطرناکن. یه محدوده بسیار خطرناک دیگه دقیقاً ضلع جنوبی منطقه 6 که میره وارد منطقه 11 میشه اگر اشتباه نکنم، منطقه 11. این محدوده به واسطه حضور بیت رهبری، دفتر ریاست جمهوری، خود قوه قضاییه، شورای نگهبان و اون خانه های امن متراکم سپاهی که در اونجا وجود دارن و در حاشیه و اطراف دانشگاه تهران، مخصوصا ضلع شرقی دانشگاه تهران تا برسد به سر خیابون ولیعصر و بعد از اون در اون خیابونای فرعی کنار شمال و جنوب دانشگاه پلی‌تکنیک و منطقه شمال دانشگاه تهران هم که همون جایی که الان مورد هدف قرار گرفته، بلوار کشاورز. چرا؟ ببینید یک متروی سالها داره در اونجا ساخته میشه به زور، بعد از 10 دهه راه اندازی شد. در اونجا شک نکنید که کلی انبار وجود داره که اونجا تسلیحات و حتی موشک نگهداری میکنن، چون توسط تروریست محمد باقر قالیباف اونجا 12 سال شهردار بوده و کل این همکاریش با سپاه بوده که زیر تهران رو تبدیل کنه به یک سری مسیرهای تو در توی مثل غزه. اینا رو باید مراقب باشیم. و همونجوری گفتم منطقه 9 و 10 مناطق متراکمن در محدودهایی مثل یادگار، بزرگراه باید ازشون دور بشن، اما مناطق مرکزی این محلات امن هستن، چون هم مناطقی هستن که خیلی برخوردار نیستن، فقیرنشین هستن. دانشمندان به اصطلاح هسته جمهوری اسلامی یا همون تروریست هایی که هیتلری هستن مثل ارتش نازی، دقیقاً در محدوده شمال خیابان آزادی، در شهرآرا، در مرزداران، در آریاشهر، در جاهای اینجوری بین مردم عادی زندگی میکنن. بیشترین خطر رو همین جنایتکارا متوجه جان مردم عادی میکنن که شاید اسرائیل بخواد اینها رو خونه هاشون رو بزنه، ولی بین مردم به صورت ناشناس به عنوان اساتید دانشگاه حضور دارن. حالا اونایی که از جغرافیای شهر اصفهان بیشتر مطلع هستن خودشون دیگه میدونن یک مراکز مشابه هم در اصفهان هست، ولی نه به وضعیت تهران، بیشتر پایگاه، پادگان‌ها و اونجایی که مردم میدونن یک اتفاقاتی داره در اونجا میفته. محدوده آرون، بیدگل، کاشان و نطنز، اون محدوده‌ای که بعضی نقاطش خطرناک هستن با توجه به اون سایت‌های هسته‌ای و لانچرهایی که در اونجا پنهان شده لابلای رشته کوه کرکس که نزدیک شدن هواپیما به اونجا یه خورده سخت است. اینا یه کلیتی که من تونستم توضیح بدم و حالا در جایی که اطلاعات و اشراف بیشتری به مناطق داشته باشیم ما بیشتر توضیح میدیم. من تقریبا 3 تا استان تهران، البرز و
قزوین رو حدوداً میتونم دقیق اینا رو بگم چون اونجا حضور داشتم، زندگی کردم و خطرناکترین منطقه ایران هم همینجاست، مخصوصا مناطق 22 گانه شهرداری تهران. مرسی. مصطفی رشیدی مهمان این قسمت از برنامه بود. در بخش اول برنامه با نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو گفتگو کردم، بعد با مصطفی از بریتانیا بودم، کمی خبرها رو واسهتون مانیتور میکنم و بعد میرم کانادا. جلال احسانی راد با ما خواهد بود. در طول روز دوباره مصطفی رشیدی و نوید توبیان رو خواهم داشت. با مصطفی خداحافظی میکنم، میریم برای مانیتور کردن خبرها. مصطفی نکته دیگه نداری که بخوای بگی؟ نه متشکرم. با مصطفی خداحافظی میکنم. دوباره به مصطفی در ساعت‌های آینده باز خواهم گشت. تا دقایق دیگر جلال احسانی راد رو خواهم داشت. قبل از اینکه سراغ ارتباط با جلال بخوام برم، کمی خبرها رو مانیتور میکنیم و بعد میرم کانادا، با جلال گفتگو خواهم کرد. ایرانیانی که خارج از کشور هستید، با زدن سوپرچت و تانکس میتونید از مجله ایرانی سینمارکس حمایت مالی بکنید، یا اینکه روی لینکی که بالا در قسمت چت پین شده کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت بکنید، در عوض این مجله ایرانی ملی‌گرا و پادشاهی خواه میتونه تداوم داشته باشه. برنامه‌سازی با کیفیت خوب، آنگونه که من برنامه‌سازی میکنم هزینه زیادی داره، اونم در این روزهایی که باید مجله تصویری سینمارکس باشه و متاسفانه اون سرانه اون هزینه آبونه‌ای که برای اپلیکیشن ها و کارهایی که داریم میکنیم داره تموم میشه. هر لحظه احتمال داره تموم بشه و مجله تصویری سینمارکس دیگه نتونه تداوم داشته باشه و در این وضعیتی که باید کنار ملت باشم بتونم برنامه سازی بکنم. ایرانیانی که خارج از کشور هستن اگر بخوان از طریق پیپل حمایت مالی بکنم میتونن داخل اینستاگرام دایرکت بدن تا مشخصات پیپل رو بهشون بدم. اگر میخواید اسپانسر مجله تصویری سینمارکس بشید میتونید داخل اینستاگرام دایرکت بدید، یا اینکه سوپرچت تانکس ممبر بشید. و جونم واسهتون بگه که ایرانیان داخل ایران، بچهای کامیونیتی سینمارکس و بچه‌ای که داخل ایران هستید، شما اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، کامنت بذارید. مهمترین کاری است که میکنید همین که زمانتون رو دارید میذارید، هزینه زمانی دارید میکنید. اتفاق خیلی بزرگ و خوشایندی است که مخاطبینی چون شما ملت ایران دارم. میبینم که جاویدشاها در برابر این ارزشی‌ها همینجور داره میاد بالا. جاویدشاه رو که بیارید بالا اینا همه جاشون میسوزه. و بعد مثل ما بقیه بچهای کامیونیتی سینمارکس هم میتونید به ادامه اسمتون در آیدی یوتیوبتون سینمارکس رو به فارسی اضافه بکنید. بچهای کامیونیتی واسهتون مینویسن که چگونه این کار رو انجام بدید. منصور سینمارکس سوپر چت زد، نوشته از طرف مادر پیر برای آزادی ایران. متشکرم. فاطی مهاجرانی سخنگوی دولت مسعود پوزیده داخل ایکس خودش نوشته خسارت وارد شده به مردم از واحدهای مسکونی و تجاری و خودروهای سواری و اینها که بر اثر حملات اسرائیلی مطابق قانون پرداخت خواهد شد. شما اگه می‌خواستید هوای مردم رو داشته باشید، کشور رو به جنگ نمی‌کشوندید. ملت اینها می‌خوان فریبتون بدن، بازی به افکار عمومی دارن می‌کنند که شما رو فریب بدند که بتونن اون بازی افکار عمومی رو در دست بگیرن. فریب اینها رو نخورید. بنا به فراخوانی که خود ملت منتشر کردند، امشب ساعت 9 شب همه کف خیابان‌های ایران خواهیم بود. جمهوری اسلامی دیگه نیروی سرکوبی نداره که بخواد مقابل شما قرار بده. به راحتی میتونیم جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم. نام این کارزار خواست خود را فریاد بزنیم هست که در معرفی این کارزار آمده ساکت ننشینیم، صدای خود را بلند کنیم، خواست خود را فریاد بزنیم. یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب کارزار خواست خود را فریاد بزنیم. هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی را
فریاد میزنیم. بریم سراغ اخبارها و خبرهایی که اومده. سفیر اسرائیل در امریکا گفته که برنامه هسته‌ای ایران را به طور قابل توجهی به عقب راندند و سخنگوی ارتش اسرائیل گفته که منافع استراتژیک رژیم ایران در تهران مورد حمله قرار گرفته. یعنی تمام مناطقی که در بیش از 15 نقطه تهران در ساعت‌های گذشته زیر حملات شدید ارتش اسرائیل بود، مناطق استراتژیک جمهوری اسلامی بودند. شبکه 24 اسرائیل به نقل از یک منبع دولتی نوشته که حملات ایران در مناطق مسکونی اسرائیل کورکورانه بوده و اسرائیل چاره‌ای جز حمله به انبارهای سوخت ایران ندارد. در ادامه فرمانده جبهه داخلی اسرائیل گفته در حمله موشکی بالستیک که دقایق پیش، یعنی حدوداً 20 دقیقه نیم ساعت پیش ایران شکل داد، اسرائیل هیچ گزارشی از خسارات یا تلفات نداشت. یعنی حمله‌ای که به اقامتگاه نتانیاهو خواستن بکنن، حتی پهپاد و موشکان به اونجا حتی به آسمان اسرائیل نرسیده. فرمانده جبهه داخلی اسرائیل به شهروندان سراسر کشور اجازه داده که از پناهگاه‌ها خارج بشن. دقیقاً همان چیزی است که نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل، که حدوداً 20 دقیقه پیش برای دومین بار در این برنامه به صورت تلفنی، یعنی صوتی، وارد برنامه شد. گفت نه چند دقیقه اومدیم داخل پناهگاه، اتفاقا ما داخل پناهگاهمون حمام هم داریم، رفتم حمام کردم چون پناهگاه داخل خونه ها پناهگاه دارن، حمام کردم و نشستم و چند دقیقه دیگه هم قشنگ برمیگردیم. و الان که ارتش اسرائیل اعلام کرده که مردم میتونن برگردن. اما در ایران، در کشور عزیزمون ایران، در نقاط مختلف ایران از جمله تهران، اصفهان و کرمانشاه حملات شدید اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی بوده. در بیش از 15 منطقه تهران انفجارهای مهیب و شدیدی که بر اثر اصابت موشک‌ها و راکت‌ها و اون سیستم نظامی ارتش اسرائیل بوده گزارش شده. انفجار در چهارراه قصر تهران رو اتاق خبر من و تو منتشر کرده. در نقاط مختلف تهران انفجارهای مهیبی شکل گرفته. چندین مرکز امنیتی و دولتی جمهوری اسلامی در ساعات گذشته توسط ارتش اسرائیل مورد حمله قرار گرفته. یکی از مقام‌های جمهوری اسلامی رسانه‌ها گزارش دادند که مورد حمله قرار گرفته. نام این مقام ذکر نشده. در تهران پارس تعدادی از مکانهای نظامی و دولتی مورد حمله شدید قرار گرفتند. انفجار در حوالی خیابان معلم تهران گزارش شده است. تو این فاصله که داشتم خبرها رو مانیتور می‌کردم، نیک نظمجو سوپر چت زد. متشکرم نیک عزیز. ایرانیان خارج از کشور میتونن مثل نیک و ما بقیه بچه‌ها هم سوپر چت و تانکس بزنن، از مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملت ایران هست حمایت مالی بکنید. این رسانه با حمایت‌های شماست که میتونه تداوم داشته باشه. اون ریمیکس ارزشی سوزمونه. یه بار دیگه میریم تا بتونم جلال احسانی راد رو از کانادا روی خط داشته باشم. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم آقا. برنامه زدن، برنامه شهر. رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم. غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت، آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد. این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغ‌ها رو خاموش کرد.
من از ملت ایران عذر میخوام. بدون اتلاف وقت میرم کانادا با جلال احسان راد گفتگو کنم. قبل از که گفتگو رو با جلال شروع بکنم، کارزار خاص خود را فریاد بزنیم لحظه به لحظه داره گستردگی بیشتری پیدا میکنه با توجه به اینکه ارتش اسرائیل مراکز انتظامی و نظامی در تهران رو مورد هدف قرار داده. عملا دیگه جمهوری اسلامی در تهران نمیتونه نیروی ضدش نمیدونم سرکوب و اینجور چیزها داشته باشه. برای ساعت امروز یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هر جای ایران که هستید کف خیابان‌ها خواهیم آمد. میرم کانادا. جلال، تحلیل نظر و دیدگاهت با توجه به اینکه در ساعت‌های گذشته بیش از 15 منطقه در تهران رو اسرائیل مورد حمله شدید قرار داده. ساعتی پیش جمهوری اسلامی هم پاسخ داد. واسه اولین بار بود که جمهوری اسلامی در روز حمله می‌کرد که هیچ کدوم از موشک‌ها حتی به آسمان اسرائیل هم نرسیدند. درود بر تو محمد جان، درود بر مخاطبان گرامی. بله، من دیگه همه متوجه شدیم که قصد اسرائیل، و البته خب پشت پرده قطعا آمریکا و اروپایی هم هستن، تغییر رژیم در ایران هست. ما خب نیازی به خیلی بحث عمیق و تحلیل عمیقی نداره، واضح هست. اگر فرایند زدن زیرساخت‌ها، ببینید چاره‌ای نیست، ما برای تغییر رژیم باید هزینه بدیم. زیرساخت‌های فیزیکی ما درست از دست دادنش خیلی برامون سخته و احیای ایران بسیار هزینه برتر و زمان برتر خواهد بود. اما اگر تاریخ رو ببینیم، رضا شاه بزرگ تونست ظرف 16 سال ایران خاکستر شده از دوران قاجار رو احیا کنه و زیرساخت‌های صنعتی اقتصادی برای ما بسازه. حالا ما شرایطمون خب از اون موقع خیلی بهتر خواهد بود. به هر حال ما تجربیاتی داشتیم. این زیرساخت‌ها بسیار مهم هستند، اما مهمتر از اون جان مردم هست. این که جان مردم به خطر نیفته، این که یه نیروی نظامی قوی اومده و داره سرکوبگران ملت ایران رو از دم تیغ میگذرونه، این باید جای خوشحالی داشته باشه، باید خوشحال باشیم از این بابت. اما خب ناراحتیم از این که زیرساخت‌هامون داره زده میشه و دوران احیای ایران طول خواهد کشید. هر چقدر ببینید این بحث واضح هست، هر چقدر مردم دیرتر به خیابان‌ها بیان برای براندازی رژیم، کارمون در آینده سخت‌تر خواهد شد. به خاطر اینکه هر چقدر زمان بگذره اسرائیل و احتمالاً در آینده نزدیک آمریکا هم وارد خواهد شد. جست و گریخته داره خبرها میرسه در اکانت‌های امنیتی توییتر. در اون صورت ببینید هر چقدر زمان بگذره احیای ایران سخت‌تر خواهد شد، زیرساخت‌های بیشتری زده خواهد شد. من میدونم الان فعلا هنوز رژیم قدرت سرکوبش رو داره، اما امیدواریم ارتش دفاعی اسرائیل، نیروهای موساد، نیروهای دولت اسرائیل اگر واقعا دوست مردم ایران هستند شروع کنند به زدن چشم‌های اختاپوس. دوربین‌های مراکز کنترل ترافیک، وزارت اطلاعات، پادگان‌های سرکوب، مراکز کنترل و فرماندهی، احتمالاً که نه به طور قطع اینا از پهپاد هم استفاده می‌کردن برای کنترل شورش‌های خیابانی، اعتراضات خیابانی. هر مرکزی که به هر حال اونا اشراف اطلاعاتی دارن بذارن بقیه کار به دست مردم ایران رقم بخوره. به جای زدن زیرساخت‌ها اگر این مراکز رو بزنن کار برای ما و برای خود اونها هم راحت‌تر خواهد. جلال، تصور من بر اینه که اسرائیل این کار رو داره میکنه چون از صبح تا حالا اون مرکز فرماندهی نیروی انتظامی تهران رو زده، به مراکز این گونه کوچیک و اینجور چیزها حمله کرده، به وزارت اطلاعات حمله کرده، وزارت اطلاعات رو زده. در اقصا نقاط ایران، در اقصا نقاط تهران دودهای ناشی از انفجارهایی که ارتش اسرائیل رقم زده در ساعات گذشته مخابره شده. ترامپ دقایق پیش گفته که ایران و اسرائیل باید برای پایان درگیری به یک توافق برسند. گفته با ایران و اسرائیل همان کاری رو میکنم که با هند و پاکستان کردم، یعنی که آشتیشون دادم و جنگ رو تموم کردم، که بعید
بعید میدونم چنین اتفاقی بیفته و نتانیاهو دیگه بخواد کوتاه بیاد. رسانه‌های اسرائیلی الان خبر دادن که وزیر دفاع امریکا و اسرائیل در حال گفتگو هستند. ارتش اسرائیل دقایقی پیش گفته که هیچ گزارشی مبنی بر اصابت موشک‌هایی که جمهوری اسلامی حدوداً نیم ساعت 40 دقیقه پیش شلیک کرد به خاک اسرائیل شنیده نشده و نیست. پدافند هوایی دقایقی پیش در قم فعال شده، یعنی که اون حمله هایی که بعد میشده به قم هم رسیده. و سخنگوی ارتش اسرائیل کمال نازنین چند ساعت پیش اومد یک پیامی رو به زبان فارسی، سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل اومد گفت، مطرح کرد که از مردم تخلیه بکنن، یک سری مکان‌هایی که نزدیک به تاسیسات هسته‌ای یا تاسیسات نظامی هست رو تخلیه بکنن. گزارش‌هایی در رسانه‌ها منتشر شده که خروجی‌های تهران ترافیک هست، مردم دارن خارج میشن از شهر و این کارزاری که خود ملت را انداختن به اسم کارزار خواست خود را فریاد بزنیم که برای امروز 25 خرداد ساعت 9 شب در سراسر ایران هست. این چیزها رو بگو تا بعد 2 سوال ازت بپرسم. خیلی خوشحالیم. بله، منم اخبار رو همینطوری که به شما ملحق شدم و دارم باید صحبت میکنم دارم اخبار رو پی میگیرم، خیلی فوری ببینم چه اتفاقاتی داره میفته. بله کاملا درست میگی، ولی هنوز به نظر میاد هنوز نیروی سرکوب رژیم به طور کامل فلج نشده. وقتی که فلج بشه و سیگنالش رو ما از ارتش اسرائیل یا دولت اسرائیل بگیریم، ببینید من با مردم، با مخاطبا باید راحت صحبت کنم یه مقداری. عذر میخوام، ببخشید قبل از اینکه نکته بگی، رویترز دقایقی پیش خبری منتشر کرد که چند چهره مربوط به هسته‌ای جمهوری اسلامی در انفجار خودروهای بمبگذاری شده ساعتی پیش به هلاکت رسیدند. بسیار عالی. ما با انرژی هسته‌ای در خدمت مردم ایران نبود، قاطع نان مردم ایران نبود، قاتل جان مردم ایران بود و قرار بود قاتل جان دنیا بشه. مردم ایران از ابتدا دوست داشتن که یک حکومت ملی داشته باشن و انرژی هسته‌ای در خدمت منافع ملی باشه، ولی خب این اتفاق قرار نبود بیفته و چه بهتر که این شر بزرگ کم بشه از سر مردم ایران. ببینید شاهزاده رضا پهلوی همه صحبت‌ها و همه حرف‌ها رو نمیتونن بزنن. جایگاه شاهزاده رضا پهلوی جایگاه سیاسی و دیپلماتیک هست. قرار نیست وارد تمام مصادیق بشن و قرار هم نیست همه موضوعات در فضای دیپلماتیک و دیپلماسی عنوان بشه. اما من میخوام بر مردم ایران این رو شرح بدم که با توجه به تجربیاتی که خود مردم ایران داشتن و با توجه به تجربیاتی که خود ما داشتیم و میشناسیم طرف مقابلمون رو، صریح من به هموطنان بگم اگر وارد خیابان شدید، کسی پاش رو برای سرکوب شما در خیابان گذاشت، کف خیابان خنثاش کنید. ببینید تکرار میکنم، کف خیابان خنثاش کنید. شاهزاده رضا پهلوی و جریان ملیگرا نمیتوانند و نباید وارد مصادیق بشند، اما شما کار خودتان رو بکنید و کشور رو در اختیار بگیرید. کسی اگر پاشو در خیابان گذاشت، کوچک یا بزرگ، کودک یا پیر، فرقی نمیکنه. موضوع نجات ایران هست. برای نجات ایران ممکنه جانهای بسیاری قربانی بشه. کسانی که تا دقیقه 90 در حال خیانت به ایران هستند، در ایران آینده نباید جایی برای زندگی داشته باشند. ببینید تجربه‌ای که ما در سال 1401 داشتیم، اون صحنه‌ای که ما در مورد آرمان علیوردی، اون تروریست به هلاکت رسیده داشتیم، اون اصلا جالب نبود. خیابان جای بازجویی نیست. به هیچ عنوان وارد دیالوگ نشید، به هیچ عنوان اجازه ندید با شما صحبت کنند. بلافاصله خنثی کنید. من کلمه خنثی رو که میگم لزوما قتل نیست. میتونید دیگه مجبوریم الان وارد بحث‌های عملیاتی بشیم دیگه، بحث‌های خیلی خیلی جزئی بشیم. بلافاصله دست و پاشون رو از پشت ببندید، در کنار خیابان رها کنید و به راه خودتون ادامه بدید. هدف شما تسخیر مراکز دولتی است. اگر امکان تسخیر نبود، تخریب کنید. نیازی نیست برید وارد ساختمان بشید و کنترل کامل به دست بگیرید. اگر مقاومتی داخل ساختمان بود، ساختمان رو به آتش بکشید، عبور کنید و نهایتاً صدا و سیما باید تسخیر بشه. بیانیه پیروزی از داخل صدا و سیما خوانده بشه. تا لحظه هلاکت خامنه‌ای و آخرین مهره‌های رژیم، انقلاب ادامه خواهد داشت. تا لحظه‌ای که ما کنترل کامل رو در دست بگیریم، جوانان با شرف، جوانانی که به مجید رضا رهنورد اعتقاد دارند،
مراقب مردم باشن، مراقب کهنسالان، سالمندان، کودکان، خانم ها باشند. اینها قرار ارتش رو و ساواک آینده رو تشکیل بدن. ما این نظامیایی که فعلا هستن چه حتی مخالف رژیم باشن، اینها بی غیرت‌تر و ترسوتر از این صحبت ها هستن که بخوایم روشون حساب کنیم برای دفاع از میهن. بهتره بعد از همین که رژیم سقوط کرد لباساشون رو در بیارن، برن به سمت مشاغلی که مناسبتر هست. کاری باهاشون نداریم اگر دستشون به خون آلوده نیست، کاری با اونها نداریم، ولی اگر دستشون به خون آلوده هست قطعا مجازات خواهند شد. شک نکنید. جلال، در مورد خیانتکاران به وطن داشتی صحبت می‌کردی یا اشاره کردی به خیانتکاران به وطن. حالا از صبح تا حالا یه تعداد از عوامل خود جمهوری اسلامی به اسم استاد دانشگاه فلان شروع کردن نامه نوشتن و منتشر کردن در وضعیت جنگی واسه خامنه‌ای که او بیا فلان کن، تو بیا نمیدونم خودت رو نمیدونم فلان کن و بیسار کن و استعفا بده و فلان. اینا به هر حال دنبال سناریوهای خودشون هستن، هرچند که زهی خیال خام مردم ایران از جمهوری اسلامی عبور کردن. مردم ایران، ملت ایران به دنبال بازگشت خاندان پهلوی به قدرت هستن به رهبری شاهزاده رضا پهلوی. مردم ایران آنگونه که در سالهای گذشته کف خیابانها فریاد زدن جاوید شاه و یا رضا شاه روحت شاد، مشخصه که از الان تصمیمشون چیست و چگونه میخوان پیش برند و خیلی هوشیارتر از این چیزا هستن که بتونید فریبشون بدید. اما آدمهای انگرک و کثافتی مثل نمیدونم فائزه هاشمی، نرگس محمدی، میبینیم که این روزها اصلا هیچ خبری ازشون نیست. نرگس محمدی که 24 ساعت داشت واسه نمیدونم فلسطین و فلان و بیسار اینا نامه میداد و بیانیه میداد و ابراز فضل میکرد، یا فائزه هاشمی تخم و ترکه اون جاکش و دیوس بزرگ هاشمی رفسنجانی که اومد اونگونه نمیدونم صحبت کرد سر بحث رهبری مجتبی رو اوورد و اینها. الان نقش اینا کجان؟ الان این روزا اینا کجان؟ ببین، این که دیگه واضحه برای مردم ایران آشکار شده. کسانی که تا دقیقه 90 جلوی خواست ملت ایران ایستادن و با شورش 57 که مردم ایران علنا ازش اعلام براءت کردند، همچنان لجوجانه جلوی خواست ملت ایران وایسادن. به خاندان محترم پهلوی که سمبل ایران پرستی و مورد احترام ملت ایران بودند فحاشی و توهین کردند. اینها تکلیفشون روشنه. اگر تریبون نداشته باشند اینها به محاق خواهند رفت و اصلا صدایی از اینها نخواهیم شنید. اما اگر دستشون به خون آلوده بشه مثل خاندان کثیف رفسنجانی، دستشون به فساد مالی یا هر نوع فسادی آلوده باشه مثل خاندان کثیف خاتمی و آخوندها و اون جرثومه های موسوم به اصلاحات چی، اینها محاکمه میشن، اموالشون ضبط میشه و در اختیار دولت قرار میگیره. ببینید، من این رو به مردم ایران بگم. میخوام از منظر اقتصادی صحبت کنم. اگر در ایران ثبات برقرار باشه، ما فقط امنیت میخوایم و شفافیت مالی. ببینید، ما تعارف نداریم. شاهزاده رضا پهلوی نشون داده، خاندان پهلوی، که به ایران معتقده، اولویت براش ایران. اون چیزی که در پروژه شکوفایی ایران هم مطرح شده شفافیت مالی، عدالت اجتماعی در شفافیت مالی تعریف میشه. اگر این زیرساخت‌ها برای ما فراهم باشه، من به مردم ایران قول میدم ظرف کمتر از 2 سال جهش‌های اقتصادی با همین شرایط فعلی، با همین ویرانی‌هایی که آخوندها برای ما برجا گذاشتن، جهش‌های اقتصادی بسیار بسیار بزرگی در ایران اتفاق خواهد افتاد. ببینید، سادهش کنم، فروش نفت الان ما تحریم هستیم. تحریم‌ها اصلا برداشته بشه، ایران خود به خود شروع میکنه به شکوفا شدن، شروع میکنه به جهش. اموالی که خامنه‌ای و دزدان زیر مجموعش که هولوش 60% اقتصاد ایران هستش ضبط کردن، اینها بلافاصله طی مکانیزمی، چه در قالب بورس چه در قالب مزایده، در اختیار بخش خصوصی قرار میگیره. اون واحدهای تولیدی یا حتی املاک، هر چی که هست، و درآمدش اگر در قالب بورس باشه که مستقیما مردم میتونن برن سرمایه گذاری کنن، اگر در چارچوب مزایده باشه، ببینید بحث ما این هست که حتی ناظرهای بین المللی برای شفاف سازی، ناظرهای بین المللی مالی جهانی بیان و به مردم ایران اثبات بشه که پولهایی که ما از دزدهای رژیم میگیریم به کجا داره میره و چجوری در اختیار مردم قرار میگیره. من منظورم حکومت آینده ایران هست، حکومتی که خود مردم ایران تشکیل میدن.
اینها ما فقط پیشنهاداتیه که به مردم داریم. نگران اقتصاد بعد از ثبات نباشید. فقط موضوع این هست که فاز فروپاشی تا ثبات نباید طولانی بشه و این زمان فقط تابعی هست از شرایط فعلی. هر چقدر زودتر مردم بیان و کنترل رو در دست بگیرن، ما کارمون در آینده راحت‌تر خواهد بود و زودتر به ثبات خواهیم رسید. بحث ما انتقام گیری نیست، بحث ما احیای ایران و برگردوندن مردم ایران به زندگی عادی است. جلال، تصاویری که در سوشال مدیا منتشر شده آنگونه که مشخصه گویا ساختمان وزارت اطلاعات کاملا ترکیده است. یعنی تصویری که من دارم میبینم کامل ساختمون منهدم شده توسط ارتش اسرائیل. بیش از 15 منطقه در تهران از صبح تا الان مورد حمله های شدید ارتش اسرائیل بوده. دقایقی پیش رویترز خبر داد که در تعدادی از چند چهره مربوط با برنامه هسته‌ای ایران در انفجار خودروهای بمبگذاری شده در تهران به هلاکت رسیدند. سوال آخری که ازت دارم، بعد یک پوز 2 ساعته میدم، دوباره با جلال باز خواهم گشت، یعنی چون الان یه 3 ساعته که در برنامه هستیم. سوال آخر رو ازت میپرسم جلال، چون در همین راستا هست، نمیخوام واسه برنامه بعدی بذارم سوال رو. 2 تا کلید واژه است که در صحبت‌های ترامپ، ولیعهد ایران شاهزاده رضا پهلوی و نتانیاهو در ماه‌های گذشته تکرار شده. یکی واژه طلوع، یکی واژه خورشید. ترامپ جایی گفته که طلوع خاورمیانه جدید در دسترس است. ولیعهد ایران در صحبت‌هایی که چند ماه پیش داشتن گفتن وقتی که شیر و خورشید دوباره طلوع کند، جهان طلوعی نو از صلح خواهد دید و نتانیاهو اسم این عملیات رو طلوع شیران گذاشته. آیا ارتباطی بین این کلیدواژه بین این 3 نفر نسبت به این 2 کلیدواژه هست یا نه؟ قطعاً. ببینید، سیاستمداران و رهبران جهانی با زبان، درست محتوای کلامشون بسیار مهمه، اما بعد نمادشناختی و سمبولیسم و اون آرکیتایپ هایی که به کار میبرند، اونها فکر شده هست راجبش. کلماتی که انتخاب میکنند فکر شده هست راجبش و به شکل استعاری و رمزگونه هم با ناخودآگاه مخاطب کار میکنند، هم دارن سیگنال هایی رو میفرستند برای کسانی که مخاطب خاصشون هستند. ببینید، ایران کشور بسیار مهمی هست. اگر ایران برگرده به ریل توسعه که در دوران رضاشاه کبیر و شاهنشاه، به ویژه شاهنشاه آریامهر به اوج توسعه رسید، چه در حوزه دیپلماسی خارجی، چه در حوزه اقتصاد، چه در حوزه زیرساخت‌های مختلف از جمله نظامی، اگر ایران برگرده به همون شرایط، اون کشوری باشه که میانجی صلح باشه، پیشاهنگ صلح باشه، به جای اینکه بیماران ببینید، هر جامعه بیمار روانی داره، هر جامعه قاتل زنجیره‌ای داره. همین کانادایی که من هستم، بلژیکی که محمد هست، همه جای دنیا. منتها تفاوت ایران اینه که بیماران روانی بر ما مستولی شدن، مسلح هستن و در جامعه و در رأس حکومت قرار گرفتن. کسانی که در وزارت اطلاعات میرفتن قتل‌های زنجیره‌ای رو میکردن، اینها از بابت بالینی بیمار روانی و قاتل زنجیره‌ای هستند. جای اینها در آسایشگاه‌های روانی هست در کشورهای پیشرفته یا در زندان هست در حالا هر کشوری. بدبختی ما مردم ایران اینه که اینها در رأس حکومت قرار گرفتن. اگر ایران قوی برگرده به ریل توسعه و رفاه خودش، ببینید خاورمیانه خواهد درخشید. خاورمیانه منطقه بسیار ثروتمندی هست و از چنگال روس‌ها در خواهد آمد، از چنگال چینی‌ها در خواهد آمد و این برگ برنده‌ای برای آمریکا خواهد بود. یه بازی برد برای ما آمریکایی‌ها، اسرائیلی‌ها و عرب خواهد بود. قطعاً بازی برد و باخت برای ما و روسیه خواهد بود و برد و باخت برای ما و چینی‌ها خواهد بود. هرچند ما باید روابطمون با چین و روسیه رو هم قطعاً نگه داریم، همونطور که شاهنشاه آریامهر در دورانی که بودن هم با شوروی ارتباط داشتن، یعنی ذوب‌آهن اصفهان ساخت شوروی‌ها بود. مسلسل کلاشنیکوف که اسلحه سازمانی ما هست با شوروی قراردادش بسته شده. باید ما همونطور که کشور عربی، همه کشورهای منطقه در صلح با تمام دنیا هستن، ما هم منافع ملی خودمون رو در نظر بگیریم و به اون سمت بریم. بله، شیر و خورشید دوباره در ایران درخشیدن خواهد گرفت و کسانی که مخالف ملت ایران هستند، تریبون ها ازشون گرفته بشه، چیزی ازشون نخواهید شنید و نخواهید.
جلال مرسی. در حینی که داشتی صحبت می‌کردی خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی که زیر نظر خود جمهوری اسلامی هستن و اینا خبر دادن که شهروندان در تهران در حال فاصله گرفتن از مکان‌های نظامی هستن. این در ادامه اون هشداری است که سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل چند ساعت پیش در سوشال مدیا به زبان فارسی منتشر کرد و از مردم خواست که از مکانهای نظامی فاصله بگیرن، از اگر اطراف مکانهای هسته‌ای هستند فاصله بگیرن. و ترامپ هم گفته که احتمالش خیلی زیاد احتمال داره وارد درگیری اسرائیل و جمهوری اسلامی بشیم، یعنی که در ساعت‌های آینده اتفاقات وحشتناکتری خواهد افتاد. هر چه زودتر ما خودمون باید میدان رو دست بگیریم و با اون کارزاری که خود ملت درست کردن، کارزار خاص خود را فریاد بزنیم که از امشب یک شنبه 25 خرداد ساعت 9 شب هر جای ایران که هستید قرار کف خیابان‌ها باشید. انقلاب رو به رهبری شاهزاده رضا پهلوی خودمون باید شروع بکنیم تا کمتر خسارت‌هایی به کشور عزیزمون ایران بیاد. این حکومت رفت، تمام شده است دیگه. دیدید که از دیروز آسمان تهران، از آسمان ایران از غرب تا تهران در اختیار ارتش اسرائیل بود. از صبح تا الان بیش از 15 منطقه در تهران رو ارتش اسرائیل مورد هدف قرار داده. در ماشین‌های اون کسانی که در اون چیزهای هسته‌ای کار داشتن بمب کارگزاری شده که رویترز خبر داده که تعدادی از اینها به هلاکت رسیدند. ساختمان وزارت اطلاعات در تهران، ساختمان یعنی اون نیروی انتظامی در تهران مورد حملات اسرائیل قرار گرفته. در نتیجه الان بهترین زمان و بهترین مکان برای در خیابون بودن. در این فاصله فارانفار هم چندین سوپر چت زد که ازش تشکر میکنم. مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستید میتونید مثل فارانفار سوپر چت بزنید و از مجله تصویری سینمارکس، مجله ایرانی سینمارکس حمایت مالی بکنید، یا اینکه روی لینکی که پین شده در قسمت چت ها، یعنی اون چت لایو، کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. جلال صحبت پایانی اگر چیزی داری میشنوم. خیلی خلاصه کوتاه من بگم، مردم امشب به هر حال اون حرکت بزرگ رو خواهند کرد. فقط مراقب باشند به مناطق فعلا به ساختمان‌های دولتی نزدیک نشن. ساختمان‌هایی که پر ریسک هستن اینها هدف قرار خواهند گرفت. ما فعلا می‌خوایم به شکل کوچک شروع کنیم چون هنوز اسرائیل کار رو تمام نکرده، ضربات نهایی رو نزده. خیلی مراقب باشن. هموطنانی که در شیفت شب در کارخانه‌های پر ریسک کار میکنند سعی کنن مرخصی بگیرن 1-2 هفته به هر دلیلی که هست. آقا مرخصی برش اصلا نرن، آقا نرن. اعتصاب باید بشه دیگه. الان خبری هم اومده که بنزین 1 ساعت پیش مصطفی گفت، ولی خب الان خبرش اومد بیرون، یعنی مصطفی تحلیلش این بود که تا ساعت‌های آینده بنزین رو محدود میکنن. الان در برخی از شهرهای ایران از محدود کردن بنزین اطلاعات، یعنی شهروندان گزارش دادن برای اتاق خبر رسانه ملی من و تو. شهروندان فیلم‌هایی رو فرستادن در اسلام شهر و چند شهر دیگر که محدودیت بنزین اومده. اتاق خبر من و تو یک خبری از خبر رویترز رو کامل تر کرده و منتشر کرده. باز به نقل از رویترز اتاق خبر من و تو نوشته به نقل از 2 منبع آگاه در خلیج فارس، اسرائیل از زمان آغاز حملاتش به ایران دست کم 14 دانشمند هسته‌ای را کشته است. این منابع گفتن برخی از این ترورها با بمبگذاری در خودرو انجام گرفته که بنا به خبری که حدوداً 10-15 دقیقه پیش خوندم واسهتون 4 تاش رو میدونیم که همین امروز اتفاق افتاده. جلال صحبت پایانی تا 2 ساعت دیگه اگر چیزی داری بگو. 2 ساعت دیگه حتما با جلال باز خواهم گشت و جلال صحبت پایانی تو بگو. فقط کوتاه من بگم، ببینید خیابان جای بازجویی کردن نیست. اون کاری که با آرمان علیبردی شد کار کاملا اشتباهی بود. اگر میتونید کامل خنثی کنید، لزوما قتل نیست، و اگر نه دست و پاشو ببندید، بندازید یه گوشه. شما باید حرکت کنید. ببینید ما الان دیگه جای فضایی برای دیپلماتیک صحبت کردن و شعاف روشنفکری و اینا نداریم. باید وارد مصادیق بشیم، خیلی سریع صحبت کنیم. این افراد رو هر کسی برای مقابله با مردم اومد به میدان در جا خنثی کنید. کلمه خنثی رو خودتون تفسیر کنید. ببینید یه نکته دیگر رو هم بگم. توی راهپیمایی‌ها موقعی که جمعیت بایسته و شعار بده آسیب پذیر خواهد بود. در جریان باشید. نیروهای وزارت اطلاعات، نیروهای امنیتی در هد راهپیمایی‌ها حرکت می‌کنند و معمولاً شروع می‌کنند به شعار دادن و متوقف کردن جمعیت.
اینجا خطر ریسک در معرض تک تیرانداز قرار گرفتن وجود داره. شعار ما نمیخوایم، شعارهامون رو دادیم، فقط در خیابان حرکت کنید به سمت تسخیر ساختمان‌ها. کسی اگر شما رو متوقف کرد برای شعار دادن، مطمئن باشید یا ناآگاه هست یا از عوامل رژیم. یا حرکت کنید به سمت ساختمان یا فرار کنید و به خیابان‌های فرعی برید. به هیچ عنوان نایستید در خیابان، فقط حرکت یا رو به جلو یا رو به عقب. موضوع فقط جمعیت باید حرکت کنه. عرض خاصی ندارم محمد جان، در خدمتم. زنده باد. جلال احسانی راد مهمان این قسمت از برنامه بود. در بخش اول با نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو گفتگو کردم. در بخش دوم مصطفی رشیدی رو داشتم، باز نوید توبیان رو داشتم، مجدد مصطفی رشیدی، و در بخش پایانی جلال احسانی راد رو داشتم که دو ساعتی استراحت خواهم کرد و بعد از 2 ساعت دوباره برنامه رو شروع خواهم کرد که یکم سیستم ها استراحت بکنه، کم خنک بشن و اینجور چیزها. 2 ساعت دیگه باز میگردم. لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت فراموشتون نشه. مجله ایرانی سینماریکس با حمایت های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه و و در این بزنگات مجله تصویری سینماریکس نباید تعطیل بشه. الان وضعیتی است که هر لحظه احتمال داره اون چیزهای آبونه‌ای که داریم تعطیل، یعنی تاریخشون یعنی مدام داره اخطار میاد. در نتیجه حمایت‌های مالی شما مخصوصا از طریق پیپال که بتونم سریع پرداخت بکنم و اینا، چون به هر حال این رسانه سرمایه‌گذار شما ملت ایران هستید. هیچ سرمایه‌گذاری به جز شماها نداره. ایرانیانی که خارج از کشور هستید اگر تمایل داشتید از طریق پیپال کمک بکنید، میتونید داخل اینستاگرام دایرکت بدید تا بهتون مشخصات پیپال رو بدم. لایک میتونید بکنید، کامنت میتونید بذارید، سوپر چت میتونید بزنید مثل فارانفار، مثل حسین صفری و دیگر عزیزانی که سوپر چت زدن، یا اینکه روی لینک ممبرشیپ میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینماریکس بشید. 2 ساعت دیگه باز میگردم. موسیقی پایانی رو خواستم اون ارزشی سوزه رو بذارم، ولی خب اونا دیگه سوختن رفتن. شعار جاوید شام رو میذاریم. ساعت 9 شب سراسر ایران در کارزار خواست خود را فریاد بزنیم. ملت ایران حضور خواهند پیدا کرد کف خیابان‌ها و کارزار خواست خود را فریاد بزنیم لحظه به لحظه داره گستردگی بیشتری در سوشال مدیا پیدا میکنه. شهروندان ایرانی مدام دارن این رو یا استوری میکنن یا پست میکنن یا در مابقی پلتفرم ها دارن باز نشرش میکنن. یک شنبه 25 خرداد یعنی امروز ساعت 9 شب هم صدا با هم در هر جای ایران که هستیم مخالفت خود با جمهوری اسلامی رو فریاد میزنیم. فریب اون سیستم امنیتی رو نخوری. سیستم امنیتی جمهوری اسلامی دیگه وجود نداره. عملا نیروی سرکوب دیگه نمیتونن داشته باشن. اینها درگیر خودشون هستن. اسرائیل داره مدام یکی یکی به هلاکت میرسونتشون و از همه مهمتر جمهوری اسلامی وارد بازی رسانه و فریب افکار عمومی شده. مراقب باشید. ملت شما خیلی هوشیارید، خیلی قشنگید. تا 2 ساعت دیگر ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران قضا بلا باشید. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. هشتگ‌های جاوید شاه بیاد بالا. دو ساعت دیگه باز میگردم. اگر مجله تصویری سینماریکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید که در جریان برنامه‌ها قرار بگیرید. سردار بزرگ تاریخ ایران
مردی که از میان ملت ایران برخاست و هرگز جز به ایران نیندیشید. برای ایران زیست و برای ایران مرد.